حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر میخواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقتتر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جدا خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط با برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید، می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید، آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. ای جهان دیده بود خویش از تو، ای جهان دیده بود خویش از تو، هیچ بوده نبوده پیش از تو. در بدایت بدایت همه چیز، در نهایت نهایت همه چیز. ای برارنده سپهر بلند، انجم افروز و انجمن پیوند، آفریننده خزانه جود، مبدأ و آفریدگار وجود. خدایا جهان پادشاهی تو راست، ز ما خدمت آید خدایی تو راست. پناه بلندی و پستی تویی، همه نیستند آنچه هستی تویی. همه آفریده است بالا و پست، تویی آفریننده هرچه هست. همرازان هم نفسان، درود و سلامتان باد.
سلام بر اندیشه والایتان، سلام بر هدایت و رستگاریتان، سلام بر همت و درود بر دانش و تقوایتان. گام‌های استوار و با صفایتان را ارج می‌نهیم. عرض احترام و شادباش دارم محضر سرایندگان، بزرگان، اصحاب ذوق و ارباب قلم، هر یک جناب پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، پوهنمل سهیلا عرفانی، معاون علمی دانشگاه، استاد عادله زمانی، معاون امور محصلان، معاون محترم اداری، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، دکتر محمد ظریف علم استانکزی، دکتر ضمیر زمری، دکتر سید احمد ابراهیمی، دکتر نصرت الله، استاد فایزه زیرک و استاد بهاره عطایی، رؤسای محترم دانشکده ها، آمر صاحبان گرامی، مدیران عالی قدر، استادان معزز و دانشپروران و هنرجویان گرامی، مقدمتان گلباران و گامهایتان خجسته باد. تمنا حمیدی به اتفاق مینه رازی و جمعی از همکاران میزبانان شما در دور همی امشب هستیم. به سلسله وبینارهای علمی دانشگاه آنلاین زن، اینک وبینار علمی تحت عنوان تغذیه در دوران بارداری و میزبانی دانشکده قابلگی عالی دانشگاه آنلاین زن با همدستی دکتر محمد الله بیات، متخصص داخله جهاز هضمی از کشور روسیه، با شما هم قدم هستیم. از سخنان گوهربار و راهنمون‌های ایشان مستفید خواهیم شد و اما قبل از هر سخنی تسلی بخش دلهای غمین است، چراغ شام هرمان است قرآن. خلل کی ره برد بر ساحت او، بنایی سخت بنیان است قرآن. از خانم مهرین عزیزی دعوت میکنیم تا با تلاوت آیاتی از کلام الهی انجمن آرای دور همی امشبمان باشند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. تعلیم حکیم قادریه پرتاچار نده مشکل هیت تبکن هرچه موجود کریم ستاپکار نشت شامل هیت ز توفیق وارم لطانا ایدی دو کون سلطانا توفیق را کری و ماتا لدانا نشت به حاصل هیت
د خپل سلامونو او نیکو هیلو وړاندې کولو وروسته له تاسو څخه محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي د ښځو آنلاین پوهنتون مشر او بنسټ ایښودونکی، د رهبري هیئت غړي، محترم مرستیالانې، د پوهنځیو مشران، مدیر صاحبان، استادان، محصلین او ټولو محترمو میلمنو په ځانګړي ډول زموږ محترم میلمه ډاکټر صاحب محمد الله بیات نه هرکلی کوم. زموږ یو بل علمي پروګرام چې د امیندوارۍ پر مهال د خوړو څخه ګټه اخیستل د سرلیک لاندې د قابلګي پوهنځي لخوا وړاندې کیږي. نو یو ځل بیا تاسو ټولو محترمو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایم. هغه قرآن چې ذوالجلال دی را لېږلی موږ ته، او ګمراه فکر اوس هم بالغ لره راغلی موږ ته، چې جبرائیل د رب له لوري رسولی موږ ته، پر محمد رسول الله یې استولی موږ ته. هغه قرآن چې خدای په خپله هدایت بللی، چې هم یې ذکر، هم رڼا، هم یې حکمت بللی. یوه نړۍ مننه کوم له قاري صاحب مهرین عزیزي څخه. په دې برخې د پروګرام کې اړتیا دی چې د ښځو آنلاین پوهنتون یوه لنډه پیژندګلوي له تاسو سره شریکه کړم. د ښځو آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړې دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 28 د دسمبر 2022 کال کې هر یو ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پرانیستل شو، چې د دوی د زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو د علم ډیوه د روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندو لاسنیوی یې وکړ او د علم د رڼا څخه یې بې برخې نه کړې، چې دا یو ډېر ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوی دی. اوس مهال د ښځو آنلاین پوهنتون کې اوسني او مخکیني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل بارزښت او قیمتي وخت د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو او ارمانونو د پوره کېدلو لپاره پرته د کوم مادي امتیازه په رضاکارانه او معیاري ډول یې موږ ته وقف کړی دی. دوی هر یو نه د زړه له کومې نه مننه کوو او دوی ته په دارینو کې د سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. ښځو آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه د طب معالجوي، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، د ښوونې او روزنې، ارواپوهنې، کرنې او د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو کې لږ تر لږه 14,000 محصلین چې هر یوه محصله د یوې کورنۍ د هیلو استازې ده په نه ستړي کېدونکو هلو ځلو سره شپې او ورځې په درسي غونډو او ویبینارونو کې په خپل تاوده ګډون سره د موږ استادانو او اداري کارکوونکو ته مثبته انرژي وربښلې ده. دوی د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت لوړوالي لپاره لنډمهاله پروګرامونه او ویبینارونه رامنځته کوي، چې د نن ورځې پروګرام د پوهنتون مؤسس محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي، میرمن فریده حیدري، محترم مرستیالانې، هر یو محترمه سهیلا عرفاني او محترمه عادله زمانی، د 14 پوهنځیو معزز رئیسان، محترم مدیر صاحبان او ټول اداري او تخنیکي ټیم او نه ستړي کېدونکو زیار او هلو ځلو د قدرداني او ستاینې وړ دي. دا به د ښځو آنلاین پوهنتون یوه لنډه پیژندګلوي. تر دې ځایه ما ستاسو ټولو له ملتیا څخه یوه نړۍ مننه کوم. از شما بابت این که به برنامه توجه دارید خیلی ممنونیم. در این قسمت برنامه اگر اجازه بدهید از محترم پوهنمل سهیلا عرفانی، معاون علمی دانشگاه آنلاین زن که بزرگ ما هستند دعوت میکنیم تا دقایقی را در خدمت ایشان باشیم و از فرمایشات گوهربارشان نهایت استفاده را ببریم و البته برای تشریف فرمایی حضور نفیس خانم عرفانی تنین منسجم دستان مهربان شما را می‌طلبیم. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. سلام و عرض ادب و احترام خدمت یکایک شما عزیزان که در وبینار امشب ما حضور دارین. سلام عرض میکنم خدمت جناب رئیس صاحب اگر تشریف دارن، اگر نیستن که خب به نمایندگی از ایشان من حضور دارم و همچنین رؤسای دانشکده های ما، رئیس صاحب دانشکده قابلگی ما و همچنین استادای محترم، آمرین دیپارتمنت، مدیرای تدریسی ما، محصلان گرانقدر و ارزشمند ما و استادای زحمتکش دانشگاه آنلاین زن.
خوشحال هستیم که از سلسله وبینارهای دانشگاه آنلاین زن در خدمت شما هستیم با موضوع تغذیه در دوران بارداری و من تشکر میکنم از جناب دکتر صاحب محمد الله بیات متخصص داخله، یکی از در واقع استادان زحمتکش و دکتران پرتلاش افغانستان که در این وبینار میخوان که در ارتباط با تغذیه در دوران بارداری که یکی از موضوعات بسیار مهم و حیاتی برای خانم های باردار و برای زنان باردار محسوب میشه مطالب را ارائه بکنن. من تشکر میکنم از دانشکده قابلگی بابت انتخاب این موضوع و سهم گرفتن در بخش وبینارها و همچنین سپاس ویژه دارم از بخش نشرات ما محترم عطایی صاحب و همچنین جناب دکتر صاحب فقیری و تمام عزیزانی که زحمت میکشند در بخش نشراتی ما، گویندگان عزیز این برنامه که به شکل داوطلبانه حاضر به همکاری شدن در برنامه، خانم میرزاد قاری محترم برنامه و همه عزیزان دیگری که دستن در کار بودن. اگر از قید قلم ماندن مرا عفو بکنن. خب در دانشگاه آنلاین زن چیزی که بسیار مهم هست این هست که ما و شما از امکاناتی که برای ما فراهم شده بتانیم به نحو درست و شایسته استفاده بکنیم. ببینید امروز جهان اگر مقایسه بکنیم افغانستان رو با کشورهای دیگر، جهان در کجا ایستاده هست، به کجا رسیده و ما هنوز در افغانستان متاسفانه با چه محدودیت هایی سر و کار داریم. محدودیت هایی که روز به روز هی بیشتر میشه. در همین روزهای اخیر اطلاع یافتیم که حتی رسانه های تصویری رو به زوال و تعطیلی هست در افغانستان و متاسفانه وضعیت طوری شده که محدودیت ها بر زنان روز به روز هی بیشتر میشه. اما تلاش ما و شما به عنوان زنان و به عنوان دختران افغانستان چه باید باشه؟ تلاش ما باید این باشه که از هر امتیاز و هر فرصتی که در سر راه ما قرار میگیره ما استفاده بکنیم، خود آگاه بسازیم، خود دانشمند بسازیم، خود غنی بسازیم. این بسیار مهم هست. ببینید ملت‌های دیگر از تلاش شخصیشان به جای رسیدن. هیچ کشوری برای کشور دیگری کار نکرده و نمیکنه و هیچ فرد بیرونی نمیتونه بیای برای ما و شما دلسوزی بکنه غیر از خود ما و شما. امروز در دانشگاه آنلاین زن ما حدود 10,000 محصل داریم که نشان از این هست که این 10,000 دختر به تمام محدودیت ها پشت پا میزنن و حاضر میشن که با همه محدودیت هایی که دارن، مشکلات اینترنتی که وجود داره، مشکلات بیبرقی که وجود داره، بیاین و درس بخونن و این مشت محکمی هست بر دهان کسانی که میگن زن خانه نشین هست و زن نباید از چارچوب خانه بیرون شود. ما نشان میدیم که از داخل خانه های خود با مشعل دانش و علم مبارزه میکنیم. ما نشان میدیم به دنیا و ثابت میکنیم که ما زنان افغانستان هیچ وقت از پا در نمیاییم. همین 2 روز پیش جلسه ما داشتیم با یکی از نهادهای بین المللی و زمانی که در ارتباط با موضوعاتی که در دانشگاه آنلاین زن هست، تعداد محصلی که ما داریم، تعداد استادایی که بدون هیچ گونه امتیازی دارن اینها تدریس میکنن، اونا را به وجد آورد، به حیرت آورد اونا را که شما 1.5-2 سال هست که به شکل داوطلبانه همه شما فعالیت میکنین، همه شما کار میکنین. هزینه گوگل میت مثلا 1 نفر پرداخت میکنه، هزینه وبسایت 1 نفر پرداخت میکنه به شکل داوطلبانه بدون اینکه 1 افغانی یا 1 دلار از کدام جای ما بودجه دریافت کرده باشیم. این نشان دهنده چی هست؟ نشان دهنده اینمی هست که ما و شما دیگه باید دست همدیگر بگیریم و با همدیگر تلاش بکنیم، با همدیگر محدودیت ها رو یکی یکی کنار بزنیم. امروز اگر ترس هست از دانش و آگاهی شما هست، شما
زنان و دختران افغانستان هستین که یا همین حال مادران بالفعل هستین و یا مادران بالقوه آینده هستین که نیاز دارین بدانین در ارتباط با بارداری، در ارتباط با چگونگی تغذیه در دوران بارداری، همچنان که یک مادر نیاز داره تا طفل خود از لحاظ روحی و روانی سالم بسازه. این بسیار مهم هست که در قدم اول از لحاظ جسمانی و ویژگی های فیزیکی او را تغذیه سالم ببخشه و او را سالم بسازه و اولین پایه های این رشد و نمو از دوران بارداری آغاز میشه. از همون لحظه که یک مادر آگاه میشه که در بطن او یک طفل هست و باید او طفل از تمام نگاه ها او را اشباع بسازه، چه از لحاظ روحی و روانی و چه از لحاظ تغذیه. چه مواد و مواردی را باید او مادر مصرف کنه و استفاده بکنه و تغذیه بکنه خودش تا به تغذیه طفلش کمک بکنه. و از لحاظ روحی و روانی همچنان چگونه باید از لحاظ روحی و روانی طفل خود حمایت بسازه، چگونه باید در یک فضای آرام مادر باشه که بتانه واقعا همو موضوعات فکری و روحی تلاش میکنین که در عین حال که یک زن نمونه باشین، یک زن آگاه باشین، یک زن تحصیل کرده هستین و دارین تحصیل میکنین، همزمان با او جنبه دیگر زندگی رو هم فراموش نمیکنین. نقش های دیگر که در زندگی خود دارین هیچ وقت فراموش نمیکنین. ما و شما از یک جنس هستیم و جنس زن یعنی یک موجود پر از مهر و عاطفه‌ای که در کنار مهر و عاطفه و در کنار نقش‌های متعددی که داره خودش یک اراده هست، خودش یک مثال بارز در واقع رسیدن به قله‌های موفقیت هست. من تشکر میکنم از حضور تک تک شما در این وبینارها، از اینکه حضور پیدا میکنین تا آگاه بشین، از اینکه حضور پیدا میکنین تا در همه جنبه های زندگی خود آگاه بسازین، تا یک مادر آگاه باشین، یک زن آگاه باشین. من درود میفرستم به همه شما، تشکر میکنم از همه شما و امیدوار هستم که همه قسم تا روزی که شما فارغ التحصیل میشین از دانشگاه آنلاین زن، تا روزی که شما مادر میشین، تا روزی که شما تک تک محدودیت ها را کنار میزنین، همه قسم فعالانه اشتراک داشته باشین در تمام وبینارها، در تمام صنف های درسی و حمایت بکنین دانشگاه آنلاین زن را که ما با حضور شما زنده هستیم، با حضور شما در اینجا حضور داریم، با حضور شما وبینار دایر میکنیم، با حضور شما از استاد خواهش میکنیم که داوطلبانه بیایه و کار بکنه همراه ما. پس این شما و این آینده که در پیش چشم شما هست و انتخابی که شما کردین در این شرایط، و مطمئن باشین که روزی همو ویژگی ها و برکات این انتخاب خودتان میبینین. یعنی یک روز خواهد رسید که شما متوجهی میشین که اگر در دانشگاه آنلاین زن وقت گذاشتین، اگر در وبینار شرکت کردین، اگر در صنف شرکت کردین، اگر سند به دست آوردین، ضرر نکردین، راه درست انتخاب کردین. من بیشتر از این وقت دوستا و شما را نمیگیرم. دکتر صاحب حضور دارن و میشنویم از ایشان و سمیناری که قرار هست، وبیناری که قرار هست ارائه کنن، محتویات ارزشمندی قرار هست انشالله ارائه بکنن، مستفید خواهیم شد. از شما هم خواهش میکنم که با این موضوع مهم و بسیار ضروری همراه باشین تا اخیر برنامه. اگر سوالاتی دارین از دکتر صاحب بازپرسان بکنین و حضور فعالانه داشته باشین. ممنون از همه شما و ممنون از بخش نشرات ما و دانشکده محترم قابلگی. وقت همگی بخیر. ما ته کتاب او قلم راکړئ.
هر میدان ګټمه. یوه نړۍ مننه د پوهنتون له علمي او پیاوړي شخصیت څخه محترمه پوهنمل صاحب سهیلا عرفاني د پوهنتون علمي کارو مرستیال څخه او له بارزښتو ویناو څخه یم. په دې برخه د پروګرام کې له تخنیکي همکارانو څخه هیله کوم چې زموږ د نننۍ ویبینار وړاندې کوونکی محترم دکتر محمد الله بیات د ژوند د سرلیک په هکله تیاره شوې ویډیو خپره کړي. خوانند. دست‌هایی که شفا می‌دهند مقدس‌تر از لب‌هایی هستند که دعا می‌خوانند. و چه زیباست امید مریضی که به دستان شفا بخشد دل بسته است. با مهارتت بار دیگر قدرت خدا را بر رخ بندگان می‌کشی. اسم بزرگوارشان جناب دکتر صاحب محمد الله بیات می باشد. دکتر صاحب بیات فارغ التحصیل از دانشکده طب معالجوی سال 1397 از دانشگاه غالب هرات هستند. ایشان جهت ادامه تحصیلات تخصص رهسپار کشور فدراتیو روسیه شدند. بعد از 3 سال با موفقیت از دوره تخصص داخله جهاز هضمی در سال 1402 از دانشگاه دولتی کوبان شهر کراسنودر کشور روسیه فارغ گردیدند. دکتر صاحب بیات در زمان تحصیل اشتراک به چندین سمینارهای علمی داخلی مانند انجمن داخله هرات، انجمن جراحی زون غرب، اشتراک در دوره‌های سونوگرافی، ECG و اشتراک در چندین سمینار و کنفرانس‌های بین‌المللی در کشور ایران و کشور روسیه در زمینه‌های پیشرفت و تحقیقات جدید در مورد امراض هضمی حضور داشتند. دکتر صاحب بزرگوار از سال 1396 افتخار خدمتگزاری برای مریضداران گرامی در چندین شفاخانه، کلینیک و معاینه‌خانه‌های شخصی در هرات را دارند. حدود 10 ماه می شود با برگشتشان از پایان دوره تخصص از کشور روسیه خدمات طبی در بخش داخله، اندوسکوپی و کلونوسکوپی را در شهر هرات با چندین شفاخانه و کلینیک فعالیت دارند. و همچنین از دوران تحصیل افتخار تدریس صنف‌های آموزشی، کمک‌های اولیه، فارماکولوژی، ارائه سمینارهای امراض هضمی در انستیتوت‌های مختلف هرات را دارند. ممنون و سپاسگزارشان هستیم. په دې قلم باندې د علم کتابچه ښکلې کړه، کنه د ژوند ښایستې نور بیا له سینګاره وځي. راشه د علم فلسفې ته، د عرفان غېږې ته، همدغه لاره کړه تعقیب، ترې سمه لاره وځي. یوه نړۍ مننه زموږ له تخنیکي همکارانو څخه. اوس نو موږ د پروګرام اصلي برخې ته ورسېدو او بلنه ورکوم. محترم دکتر محمد الله بیات زموږ د ننني موضوع وړاندې کوونکي ده. محترم دکتر صاحب مایک ستاسو اختیار کې دی. به نام یاد خدا. ابتدا سلام دارم خدمت همه مهمانان عزیز، به خصوص کادر رهبری پوهنتون آنلاین زن، کادر اداری پوهنتون آنلاین زن، ریاست دانشگاه‌های مختلف پوهنتون دانشگاه آنلاین زن. خوشحالم که امشب در جمع شما قرار دارم. تشکر میکنم که در وبینار امشب موضوعاتی که آمادگی گرفتم شرف حضور دارین. موضوعی که میخوایم امشب همراه شما شریک بسازم بحث تغذیه در دوران بارداری است. متاسفانه افغانستان از جمله کشورهایی است که با مشکلات زیاد روبرو است. یکی از مشکلات عمده بحث مشکلات در دوران بارداری است که متاسفانه با شرایطی که امروزه پیش آمده این مشکلات بیشتر شده. تغذیه در دوران بارداری یکی از ارگان‌های مهم حیاتی است که توجه خاص خودم می‌طلبه. ابتدا یک گزارشی که دیروز توسط اتحادیه اروپا به نشر رسید می‌خوایم او را به شما به اطلاع برسانم که متاسفانه یک گزارش بدیه که
دیروز گفتن که در هر 2 ساعت یک مادر به دلیل عوارض قابل پیشگیری مربوط به صحت باروری و ولادی جان خود به افغانستان از دست میده که واقعا یک گزارش خیلی بد است. یعنی آمار مرگ و میر مادران در افغانستان هنوز هم روز به روز قابل افزایشه. و در این گزارش یک چیز دیگه هم که تاکید شده بود، افغانستان از جمله کشورهایی است که امراض انتانی هنوز هم متاسفانه به صورت وافر و زیاد دیده میشه. منتها در کنار از این امروزه امراض غیر ساری، امراض غیر انتانی هم در افغانستان متاسفانه شیوع بالای گرفته که نیمی از این قشری که دچار به امراض غیر ساری هستند خانم ها هستند که این به اساس همون مشکلات و وضع اقتصادی خراب و کمبود متخصصین صحی، دسترسی خانم ها به خدمات بهتر صحی به مشکل روبرو می سازه. تغذیه صحی در بارداری در هر دوره از زندگی یکی از اساس و ارگان مهم انسانه. منتها در مهمترین و حساسترین دوران زندگی یک مادر که دوران بارداری بسیار مهمه. با توجه به وضعیت فیزیولوژیک و سن بارداری، خود میزان فعالیت و خصوصیات ویژگی فردی هر مادر از نگاه تغذیه متفاوته و نیاز به تغذیه بیشتر داره. نقش تغذیه مناسب و خوب میتونه از عوارض و بیماری های مختلفی که در دوران بارداری ایجاد میشه و همچنین باعث ارتقای سلامتی مادر در دوران بارداری میشه، این کاملا واضح و روشن میباشه. تغذیه در دوران بارداری از قبل از بارداری شروع میشه. یعنی یک خانمی که میخواد حمل بگیره باید قبل از اینکه حمل بگیره تغذیه و سیستم بدنیش اینا باید همگیش چک بشه که متاسفانه در کشور ما متاسفانه چنین چیزی هنوز نیست. حتی خانمایی که باردار میشن نمیرن تا دوره های دوم یا سوم بارداری خب پیش دکتر مراجعه نمیکنن. منتها اساس تغذیه از قبل از که یک خانم بخواد باردار بشه از او وقت. تغذیه در دوران پیش از بارداری یعنی از چه وقت شروع میشه؟ یعنی از دوران طفولیت. هر خانم یا دختر خانمی که وقتی او از بطن مادر تولد میشه باید از اون دوران کودکی تا دوران بلوغ سیستم تغذیه یا خود نظام تغذیوی از او باید کاملا به اساس همون استانداردهای بین المللی پیش بره که متاسفانه در جوامع ما چنین نیست. اکثر دختران از کودکی تغذیه درست ندارن که تغذیه درست سبب میشه کم کم به دوران بلوغ و مشکلات ایجاد بشن. بعد از اون میتونه بیشتر در جوامع ما کار فستک بیشتر خانم‌ها به سن پایین ازدواج میکنن که این مشکلات زیاد میکنه. ولی خود تغذیه در دوران بارداری از همون مراحل شروع میشه که خیلی یک دوره مهم و اساسی هسته که کمبود خود مواد مغذی در دوران قبل از بارداری اگر باشه این باعث مشکلات در دوران بارداری میشه. یعنی پیش از اینکه یک خانم میخواد باردار بشه باید حتما از نگاه فیزیولوژیک از نگاه صحی کاملا نرمال باشه، چون اگر نرمال نباشه میتونه هم در دوران حاملگی برش مشکلات ایجاد بشه و هم بعد از آن. عوامل خطری که در دوران پیش از بارداری موجود می باشه کدام عوامل می باشه که خیلی نقش داره. این عوامل خطر زمانی که اگر موجود بود حتما نیازه که این عوامل برطرف شه و یا اگر برطرف هم نمیشه خانم در بامی عوامل خطر باردار میشه حتما باید تحت مراقبت یک دکتر متخصص قرار بگیره. این عوامل خطر میتونه سن کمتر از 18 سال باشه که متاسفانه در جوامع ما زیاد هست، خصوصا در شرایط بحرانی که فعلا قرار گرفتیم. ازدواج‌های خردسال به سن خرد متاسفانه باز اوج گرفته که یک مشکل بزرگه. دیگه استعمال دخانیات که این هم یک مشکلیه. این دخانیات البته نسبت به کشورهای مدرن و درجه یک در افغانستان کمتره، منتها این هم یکی از عوامل خطر. دیگه اعتیاد به مواد مخدر و مصرف الکل که مواد مخدر متاسفانه سیر عظیمی داره در افغانستان که میتونه بعضی از خانم‌ها به دچار باشن. دیگه مصرف بی‌رویه خود انرژی های گازدار
امروزه متاسفانه در افغانستان بیشترین چیزی که تولید شده انرژی ها و نوشابه هاست و متاسفانه با نبود سیستم صحی درست هیچ کنترل صورت نمیگیره. اکثر نوشابه ها، اکثر انرژی هایی که به صورت وافر و زیاد و قیمت ارزان موجوده، حتی خردسال ها امروزه شروع کردن به این انرژی ها میخورن که خیلی عواقب بد داره. دیگه داشتن خود بیمای پایین تر از 18 و یا بالاتر از 25 یا به صورت ساده تر بگم خود چاقی و لاغری قبل از بارداری خیلی مهمه. یکی از عوامل خطریه که میتونه حاملگی و خطر بیندازه. دیگه خود سابقه بارداری های متعدد و فاصله کمتر از 3 سال کی هم یکی از مشکلات که عدم نبود سواد کافی، معلومات درست باعث شده که خانوما به فاصله بین ولادت ها خیلی کم باشه که این میتونه خیلی از مشکلات در دوران هر بار حاملگی برای خانم ایجاد کنه و همچنین میتونه به اون جنینی که در داخل بدن نزوس یا طفلی که بعد از تولد میشه اگر فاصله ولادت ها کم باشه مشکلات زیادی بروز کنه. از عوامل خطر در دوران پیش از بارداری است. دیگه سابقه اختلالات باروری، خانمایی که در بارداری های گذشته و اگر مشکلات و اختلالات داشتن اینا هم در این که در حمل های بعدی دچار مشکل بشن خیلی زیاد هستند. دیگه احتمال به دیابت یا فشار خون این از جمله امراض مزمن مدرن که متاسفانه در افغانستان شیوع زیاد داره. مادران زیاد مبتلا به دیابت یا فشار خون هستند که هم یکی از عوامل خطر در دوران پیش از بارداری است. دیگه رژیم غذایی درمانی برای خود بیماری های سیستومیک ای میتونیم به صورت ایزی بگیم بعضی مثل امراض دیابت، خانمایی که دیابت دارن وقتی میخواین باردار بشن چون برای از اونا از طرف دکتر یک سیستم غذایی مشخص داده شده اینا در خطر قرار دارن، یعنی احتمال از اینکه بعد از اینکه باردار بشن دچار مشکل بشن خیلی زیاده. دیگه عوامل خطر میتونه در دوران پیش از بارداری محرومیت اقتصادی، اجتماعی و یا فرهنگی باشه که متاسفانه در جامعه ما خیلی زیاده. عدم حمایت های دولتی و یا خصوصی از خانم های باردار یا مراکز صحی نیست که خانم ها برن در اون قسمت مشاوره بگیرن یا سیستم صحی خود چک کنن. دیگه میتونه وضع اقتصادی خراب، خود سرپرست خانواده ها با اقتصاد پایینی که دارن نمیتونن از مادر باردار درست سرپرستی کنن، درست مراقبت کنن. این هم از جمله عوامل خطره که پیش از بارداری معلوم دار است و باید در این قسمت معلومات داده بشه. دیگه خرافات ها و خرافاتی که در جامعه ما، خرافات های و باورهای نادرست غذایی که موجوده متاسفانه در جامعه ما هنوز هم بیشتر در اطراف ولسوالی ها خرافات و باورهای نادرست موجوده. وقتی خانم باردار میشه اگر او به مشکلات خیلی عظیمی هم دچار میشه او پیش دکتر نمیبرن یا مراکز صحی درست نیست. اینا هم از جمله عوامل خطر پیش از بارداری است که اینا میتونه اقدامات داشته باشه. دیگه خود کمخونی ها که متاسفانه در جامعه ما فعلا هم رو به رشد و زیاده. در دولت گذشته خوب یاد مستک در بیشتر از مکاتب اینا بهشون قرصای آهن از طرف بعض مؤسسات داده میشد. همیشه به شفاخانه و کلینیکا بعض مادرها اینا مراجعه میکردن، همین قرص میگفتن برای چیست؟ میگفتن برای کمخونی است. میگفتن ایره استفاده نمیکنیم چون گفتن ایره اگر دختر ما بخوره ایره نابارور میکنه از بارداری، اینا جلوگیری میکنه در آینده. متاسفانه این خرافات هنوزم در جامعه پابرجاست، اگرچه فعلا هم از طرف بعض مؤسسات اندکی در بعضی از قسمت‌های کشور برایشون در قسمت کمخونی اینا دواهای داده میشه، منتها متاسفانه به اون خرافات که در جامعه وجود داره اونا نمیخورن اکثرا که میتونه دچار کمخونی های خیلی شدید بگیره. و خانم ها هم چون معروض به کمخونی ها بر اساس همون دوران پریودی و قاعدگی قرار دارن باید از خوردی از بحث خصوصا از دوران بلوغ چون مستعد به کمخونی هستن حتما تحت مراقبت مراکز صحی یا دکتر صاحبا باشند تا از کمخونی های شدید جلوگیری بشه و تا دورانی که دوران بلوغ کامل یا دوران جوانی وقت ازدواج و باردار شدن اینا میرسه باید اینا همه مواد مغذی یا مکمل هایی که نیاز هسته برای از اونو داده بشن.
و دیگه هم میتونه گاهی وقت عامل خطر یکی از جنین ها خود جنین چندقلویی یا حاملگی های چندقلویی باشه که این هم میتونه از عوامل خطر هر خانومی که حمل چندقلو داره در ای که در بارداری های بعدی دچار مشکل بشه خیلی زیاده. مراقبت های تغذی در شروع بارداری چی هست؟ وقتی خانم باردار میشه چی چیزها خیلی مهمه؟ یک برنامه غذایی مناسب باید داشته باشه. این برنامه غذایی مناسب بر اساس سه عوامل خیلی بستگی داره. یک تعادل، تناسب و تنوع. یعنی مواد غذایی که مصرف میکنه باید به اندازه مقدار ضرورت باشه. متاسفانه در جامعه ما امروزه تقریبا اگر تقسیم بندی کنیم دو کاتگوری خیلی شایع است که ما میتونیم. یک کاتگوری مردمی که از نگاه اقتصادی متوسط یا خوب هستند، اونا بیشترن از افراد میکنن در خوردن، بیشتر مواد غذایی زیادی هست دارن میخورن از اندازه بیشتر. امروزه بحث تغذی در کل در اکثر کشورها با پیشرفت‌هایی که شده برای از اونها یک کاتگوری مشخص تعیین شده، چون فعالیت‌های فیزیکی انسان‌ها در کل نسبت به گذشته کم شده. درسته اگر از نگاه اقتصادی کسی مشکل نداره، مواد غذایی زیاد پیشش هست، نباید از همیشه استفاده کنه. بخوای نخوای زیاد خوردن مواد غذایی یا تغذیه نادرست از اثر افراط این هم دچار مشکلات میشه. دیگه بحث خود تنوع بودن در تغذیه خیلی یک بحث مهمیه که باید از هر گروه مواد غذایی به اندازه و مقدارش نرمال باید استفاده کنه. دیگه مراقبت هایی که در تغذیه‌ای که در شروع بارداری خیلی مهم هسته، کاهش وزن قبل از باردار شدن به محدوده طبیعی. یعنی خانومی که اگر وزنش زیاد هست باید کوشش کنه در ابتدایی که میخواد باردار بشه پیش دکتر مراجعه کنه تا وزنش با توصیه هایی که دکتر برش میکنه وزنش پایین بیاد، یا اگر وزنش بالا هسته با توصیه هایی که دکتر میکنه وزنش باید پایین بیاد. دیگه در صورتی که ابتلا به بیماری های مزمن سیستمی که اگر خانمی هست در شروع بارداری حتما به دکتر مراجعه کنه که بتونه دکتر یک تغذیه خوب و توصیه های لازمه برای از او بده. مثلا امروزه بعض خانمایی که فشار بلند دارن یا فشار پایین دارن باردار هم میشن، در اوایل بارداری به خیلی از مشکلات دچار میشن. این بهتره که به دکتر مربوطه مراجعه کنه و در کنار بحث توصیه های دوایی که میشه از طرف دکتر، بحث تغذیه‌ای هم یک قسمت مهمه که چه مواد غذایی نیاز و به چه اندازه از اونها استفاده کنه. دیگه پرهیز و خود استعمال از دخانیات و مصرف نوشیدنی های انرژی دار و گازدار اینا رو باید پرهیز کنه. دیگه پرهیز از خوراکی های غیر مفید در ابتدای بارداری، مقدمه ابتدای بارداری باید این چیزا صورت بگیره. مثلا مواد غذایی مثل چیپس و پوفک و غذاهای کانسر شده که متاسفانه در افغانستان اکثرا غیر استاندارد هسته از اونها پرهیز کنه. متاسفانه امروزه بیشتر همی غذاهای آماده که در افغانستان میشه از استانداردهای درست برخوردار نیست و عدم دانش علمی و صحیح مردم و افراد جامعه سبب میشه از این بیشتر مردم استفاده کنه و دچار امراض بیشتر هم بشن. دیگه مراقبت های تغذیه‌ای در شروع بارداری هست. خود رعایت فاصله بین بارداری هاست که باید حداقل 3 سال باید باشه. مورد دیگر که در مراقبت های تغذیه‌ای در شروع بارداری خیلی مهم هسته بحث کمخونی ها است که در دیگه کشورها یا استاندارد خانم های باردار همیست که از 3 ماه قبل بارداری باید فولیک اسید استفاده کنند. فولیک اسید یکی از ویتامینایی است که نقش مهم در بارداری دارد، چون نقش کمبود از این در بارداری ثابت شده که باعث نقص یک مشکل عصبی میشه و در دیگه کشورها از 3 ماه قبل از بارداری شروع میشه. در جامعه ما متاسفانه خیلی وقتا من دیدم به شفاخانه ها اینا که دکتر صاحب های متخصص نسای ولادی به خانم‌های باردار توصیه میکنن هر باری که مراجعه میکنن همون قرصا رو پس میارن. دکتر میگه چرا اینا رو نخوردیم؟ میگه اینا رو نخوردم یا دل من نشد، در حالی که اینا خود فولیک اسید یک بخش مهمی از در دوران حاملگی است که متاسفانه
در جامعه ما در این قسمت قبل از بارداری اصلا توجه نمیشه، حتی در جریان خود شروع بارداری هم کمتر توجه شده. دیگه استفاده خود از مکمل‌های آهن هم خیلی مهمه، چون اکثر خانم هایی که در افغانستان مثلا زندگی میکنن و باردار میشن اکثرا دچار به کمخونی هستن. کمخونی هم نظر به مراحلی است، میتونه شدید باشه، میتونه خفیف باشه و نظر به توضیح هایی که دکتر متخصص مربوطه یا از طرف قابل برش مشوره های داده میشه اونا رو باید انجام بده. دیگه موردی که در تغذیه در شروع بارداری نقش داره، خود اگر بیماری های مزمن مثل دیابت و چاقی اینا رو داشت، اونا باید همش تحت کنترل باشه و به دکتر مراجعه کنه و دواهایی که داده میشه اونا رو استفاده کنه. دیگه در دوران شروع بارداری هم توصیه های غذایی هم نظر به اون وضعیت فیزیکی مادر برای از طرف دکتر داده میشه که باید انجام بده. مثلا مادری که وزنش زیاده باید از چه غذا، مثلا غذاهای چرب، غذاهای سرخ کرده، غذاهایی که کربوهیدراتی هسته، انرژی زیاد داره، از اونو باید پرهیز کنه و در کنار از مثلا ورزش هایی که از طرف دکتر مربوطه نیاز و لازمه و میتونه و مشکلی برش نداره اونا رو هم باید انجام بده. مراقبت های تغذیه‌ای در خانم هایی که مبتلا به سوء تغذیه هستند. یک تعریف اگر سوء تغذیه داشتیم باشیم خیلی خوب میشه. سوء تغذیه زمانی گفته میشه که بدن برای حفظ عملکرد انساج ارگان های مختلف بدن میزان مناسب مواد مغذی مثل ویتامین ها، مواد معدنی، پروتئین ها و چربی ها و کربوهیدرات ها را دریافت نکنه. پس خود سوء تغذیه نمیتونیم بگیم یک شخص اگر چاق هم بود به ظاهر بگیم این سوء تغذیه نیست. سوء تغذیه میتونه هم در یک شخص لاغر و هم در یک شخص چاق دیده بشه که متاسفانه در جامعه ما نیست. بعضیا درست از نگاه ظاهری و یا وزنشان زیاده خیلی وقتا اگه بگی این دچار سوء تغذیه است باور نمیکنن، چون از بحث علمی و بحث صحی که از سوء تغذیه ما از نگاه مقدار خود ویتامین ها، مواد ضروری بدن، مواد معدنی، پروتئین و چربی که یک شخص به چه اندازه داره، آیا به سطح نرمال هست یا نه، ما از این نگاه میسنجیم، نه از نگاه ظاهر یک شخص که بگیم این چاقه یا لاغره. چون سلامتی انسان اساسش بر اساس امی پره بودن خود مواد ضروری بدن انسانه. توصیه های تغذی به خانم هایی که BMI کمتر از 18.5 دارن که BMI متوسط یا یک فرد متوسط یعنی وزن بر قدش بر اساس همین BMI که تعیین کردن از 18.5 تا 25. کسایی که از BMI شان کمتر از 18.5 هستن یا خلاصه به صورت کسایی که لاغر هستن چه توصیه های تغذی برای از اینا لازمه؟ داشتن معلومات کافی و درست تغذیه. تا زمانی که یک شخص یک خانم یا یک دختری که به سن میرسه که ازدواج میکنه میخواد حمل بگیره، تا او معلومات کافی نداشته باشه، تا او سواد نداشته باشه، هیچ وقت نمیتونه تغذیه درست داشته باشه. این نگیم که خانمی که معلومات کافی نداشت و تغذیه درست نداشت ما برای از هر چه بگیم شاید او خیلی به مشکل بخوره. خیلی وقتا مثلا به یک مریضی که پیش ما مراجعه میکنه برای از او توصیه میکنیم که همین دوا مثلا به همین وقت، خیلی وقتا از پیشش اشتباه میشه و به همین اساس هم وقتی ما به یک مادر که نو باردار شده برای از او سیستم تغذیه‌ای بگیم، وقتی او معلومات نداشته باشه، وقتی او یک جای یادداشت نکنه، وقتی خودش دنبال اون معلومات نروه، به چند دفعه که پیش دکتر میره نمیتونه او تغذیه خوبی داشته باشه. به همین منظور توصیه های تغذی به خانم ها ابتدایش همیست که سواد داشته باشه، بتونه خودش معلومات کافی کسب کنه و در جستجویش باشه. دومین چیز که در بحث تغذیه به خانم هایی که لاغر هستن یا در کل با تمام خانم ها وقت گذاشتن به تغذیه یک موضوع خیلی حیاتی و مهمه. متاسفانه در افغانستان به خیلی چیزای دیگه شاید وقت بگذارن، به تغذیه خود وقت نمیگذارن. مثلا مواد غذایی که درست میکنن باید رو خیلی توجه کنن، چی رقم درست کنن. مواد غذایی تنهایی نیست که باید حتما مزه داشته باشه، نه، بحث مهم از است که ما وقت مواد غذایی میخوریم از او انرژی بگیریم، از او مفاد بگیریم و بدن ما مفیدیت داشته باشه، نه که او به بدن ما ضرر برسانه. نقطه دیگه بحث رعایت تنوع غذایی است که باید از تمام گروه غذایی نیاز داره بدن. نمیشه که از یک گروه غذایی استفاده کنیم از یک نکنیم.
بخوای نخوای اگر چنین کاری بکنیم حتما مشکلات در بدن ایجاد میشه. استفاده از خود انواع گروه های غذایی اصلی که شامل 5 گروه که در سلایدهای بعدی و دقایق بعد براتون میگم. و دیگه خانم هایی که لاغر هستن یا BMI پایین دارن باید وعده های اصلی غذایی که عبارت از صبح و چاشت و شام به صورت درست و مفصل از تمام گروه های غذایی استفاده کنند که بیشتر صبح ها از موادی که انرژیزا هسته بیشتر از اون مواد استفاده کنند. دیگه علاوه بر 3 وعده غذایی که استفاده میکنن یعنی صبح، چاشت و شام، البته اینا رو به وقت معینه بخورن، نه که هر زمانی که دلشان شد، چون متاسفانه سیستم تغذیوی در افغانستان در کل مشکل داره. خیلی از مشکلات بحث مثلا جهاز هضمی امروزه هسته از اثر امین است که اکثر وقت مریضان پیش دکتر صاحب مراجعه میکنن صبح غذای درست نمیخورن یا غذای خود صبحانه کلا فراموش کردن و کلا برشان همچنین عادت شده که نخورن. منتها یک بحث مهم خصوصا به خانم‌های باردار که 3 وعده اصلی غذایی خود باید حتما بخورن و خانم‌هایی که لاغر هستند در کنار 3 وعده اصلی غذایی باید 2-3 وعده میان وعده‌ای غذا داشته باشند. یعنی این نباشه که اگر صبح خانم غذا خورد بشینه تا چاشت به غذا بخوره، نه خیر. هر زمان که گوش شد به میان وعده غذایی حتما از غذاهایی که میتونه برش انرژیزا باشه استفاده کنه. دیگه در خود میان وعده های غذایی میتونه از بیسکوت ها یا غذاهای کوچکتر با انرژی کمتر استفاده کنه، از شیرینیجات، از اینا به مقدار لازم، نه که از انرژی های یا مواد غذایی استفاده کنن که با کالری بالاست که میتونه در کل تایم های بعدی غذاییش دچار مشکل کنه. دیگه از گروه های غذایی که میتونه خیلی انرژی داشته باشه و اصلی مثلا نان، برنج، مکرونی، اینو در وعده های غذایی اصلی خود حتما استفاده کنه. دیگه سالاد یا خود سبزی ها یکی از بخش مهم غذاست که باید استفاده بشه و گاهی وقتا خانم‌های بارداره که خصوصا لاغر هستند بحث اشتها، کم اشتهایی شکایت زیاد دارن که در قسمت خود افزایش اشتها در کنار از اینکه بتونن همون مواد غذایی که درست میکنن با تنوع مختلف و همچنین بعضی از موادی که باعث خوشمزگی از او غذا میشه به اندازه مناسب در کنار از او غذاها استفاده کنن. دیگه موردی که توصیه‌هایی که برای خانم‌های که BMI با خانم‌های بارداری که BMIشان بیشتر از 25 است یا اضافه وزن دارن، به اونا چی توصیه‌هایی میتونیم داشته باشیم؟ اینا میان وعده‌های غذایی باید کمتر استفاده کنن، در طول روز حجم غذایی که استفاده میکنن کم کنن، 1 ساعت مشخصی برای غذا خوردن در روز به خود تعیین کنند. دیگه مصرف خود قند و شکر و خوراک‌هایی که مانند شیرینی و شکلات، نوشابه‌ها، دیگه آب میوه‌ها، خصوصا آب میوه‌های صنعتی کمتر استفاده کنن خانم‌هایی که وزنشان زیاده و باردار شدن. دیگه نانی که مصرف میکنن کوشش کنن در کل نانهایی باشه که سبوسدار باشه یا نان وطنی خود ما که میگیم، چون خود سبوس خیلی فواید زیاده داره. دیگه خود از حبوبات پخته مثل عدس و لوبیا اینا بیشتر استفاده کنن. شیر و لبنیات کوشش کنن خانمایی که وزنشان زیاده و باردار شدن کم چرب باشه. گوشتی که استفاده میکنن گوشت های کم چرب باشه. دیگه مصرف خود فراورده های گوشتی پر چربه که کانسروی هستن مثل سوسیس و کالباس و اینا کمتر استفاده کنن. دیگه به جای که از گوشت سرخ بهتره گوشت های سفید مثل گوشت مرغ اینا استفاده کنن. حد اکثر تخم مرغ که خانم باردار میتونه در هفته استفاده کنه گفتن 4 الی 5. اما تو خانمایی که وزنشون زیاده امورم باید کمتر، یعنی از حد اکثر 3 عدد در هفته بشه، یعنی از این بیشتر نشه. خانمایی که خانمای باردار که وزنشون زیاده، میوه های سبزیجات خانم‌هایی که وزنشان زیاده در جریان بارداری باید از میوه ها و سبزیجات به شکل خام بیشتر استفاده کنند. خود مصرف سالاد و سبزیجات همراه غذا خیلی توصیه میشه، چون باعث میشه که خود اشتها هم کاهش بده، یک حجمی هم از معده بیشتر فضای بیشتری از معده را احاطه کنه و سبب بشه که غذا کمتر بخورن.
دیگه غذاهایی که بیشتر به شکل آبپز و بخارپز و تنوری تهیه میشه از این غذاها بیشتر استفاده کنند. از مصرف غذاهای پرچرب و سرخ شده کوشش کنند تا حد امکان پرهیز کنند. دیگه مصرف خود دانه های روغنی هم مثل میوه های خشک از اینا خانمایی که باردار هستن و وزنشان زیاده کمتر استفاده کنند. از مصرف خود نمک و غذاهای شور و چرب اینا رو کوشش کنند تا جایی میتونن پرهیز کنند کمتر استفاده کنند. مورد دیگه بعضی از بیماری‌های مزمنه که امراض مرتبط با تغذیه خیلی ارتباط نزدیک داره که متاسفانه در جامعه ما سیر زیاد داره. یکی از او عبارت از فشار خون بالاست که فشار خون بالا میتونه باعث افزایش احتمال وقوع مرگ و میر جنینی هم بشه و خود نوزاد و هم مشکلات بر قسمت خود مادر ایجاد بکنه که بهترین راه در این قسمت برای کنترل فشار خون خود در کنار از اینکه در حالتهای خیلی شدید از دواهای اینا استفاده میکنه رژیم غذایی و ورزش خیلی مهمه. دیگه بیماری های مزمنی که در دوران بارداری میتونه مادر داشته باشه از قبل یا دچار بشه بحث دیابت مادر که این هم متاسفانه سیر زیاد داره در کشور ما که هم عوارض خیلی زیاد داره. دیابت از اون جایی که میدونن یک مریضی است که میتونه از قسمت موی سر تا ناخن پا تمام قسمت های بدن درگیر کنه و خیلی مشکلات جدی در خود جنین یا نوزادی که تولد میشه ایجاد کنه. دیگه بعضی از خانم هایی که با دواهای مختلفی که در قبل از بارداری اینا استفاده میکردن در جریان حاملگی هم نظر به اون مریضی به مقدار مشخصه استفاده میکنن اینا هم میتونه مشکلات جدی امراض جدی عصبی یا عقب ماندگی های ذهنی ایجاد کنه. دیگه از بیماری های مزمن میتونه امراض چاغیر بگیم که متاسفانه این هم سیرش زیاده. این هم عوارض خیلی زیاده داره هم میتونه به مادر و هم به اون جنینی که داخل طفل مادر هسته به مشکلات زیاد ایجاد بکنه که بهترین راه هم کاهش وزن قبل از بارداری است و کنترل خود اضافه وزن در حین که خانم باردار هسته نظر به اون تغذیه که قبلا گفتم باید اونا رو مراعات کنه. نیازهای تغذی در دوران بارداری به خاطر چی هست؟ به خاطر هدف ارزیابی و شناسایی زنان در معرض خطر به سوء تغذیه و همچنین ارائه بدیم به اونا آموزش‌هایی که مورد نیازه که جهت پیشگیری از خطرات ناشی از نوع سوء تغذیه و یا مشکلاتی که در سیستم تغذیوی و ایجاد میشه هدف خود تغذیه همیست. به خاطر از این ارزیابی دکتر یا قابله یا هر مشاهد صحیح میتونه اطلاعات اولیه خانم باردار از جمله میتونه سن وزن و همون مواردی که نیاز اونا رو همش ثبت کنه. بعد از اینکه ثبت شد و وضعیت مادر تعیین شد نظر به او گروه های غذایی که هست برای از او توصیه میشه و یا گاهن مشکلات سوء تغذیه اگر در قسمت دوران بارداری خیلی شدید بود میتونن از مکمل هایی که دوایی در بازار موجوده نظر به وضعیت مادر برای از او داده بشه. بحث دیگه چگونه میتوانیم که تعادل تنوع در برنامه غذایی روزانه خصوص در خانم‌های باردار رعایت کنیم. بهترین راه برای از این است که از تمام گروه‌های اصلی غذایی که شامل 5 گروه می باشه که شامل نان و غلات، گروه دیگه گروه میوه هاست، گروه دیگه گروه سبزی هاست، گروه شیر و لبنیات و گروه گوشت، تخم مرغ، حبوبات و مغزدانه هاست. از اینا تماما استفاده باشه حتما. در کنار از بحث گروه متفرق هم داریم که شامل چربی ها، شیرینی ها، دیگه گروه و بعضی از مواد دیگه هسته که اینا هم به اندازه خیلی مقدار کم و نظر به حسب ضرورت باید استفاده بشه. مراقبت هایی که در دوران خود بارداری خیلی لازم از طرف دکتر و خود قابله ها باید چک بشه. چی هست؟ ارزیابی وضعیت تغذیه مادران باردار. باید وضعیت تغذیه مادر از او پرسیده چه مواد غذایی استفاده میکنن، در کدام ناحیه زندگی میکنن، چون افغانستان از جمله کشورهایی که میتونه نظر به وضعیت اقلیمیش هر محیط مواد غذایی که در اونجا یافت میشه فرق کنه. در بعضی از نکات کشور داریم که دسترسی به خیلی از مواد مغذی مهم و اساسی کمتر اونجا
پیدا میشه و خیلی مهمه که در اون مناطق بیشتر توصیه ها توسط خود بخش صحی برای مادران بیشتر باشه و به اساس کمبودی مواد غذایی که در اون مناطق قرار داره مکمل ها بیشتر استفاده بشه. دیگه آموزش اصول تغذیه مناسب به مادران باردار یه نقطه خیلی مهمه که باید اصول تغذیه به مادر باید به صورت درست و اساسی توضیح داده بشه. خود مادر باید بفهمه که چه غذاهایی نظر به وضعیتی که داره استفاده کنه و چه غذاهایی منع است نباید استفاده کنه. دیگه آموزش نحوه مصرف مکمل های ویتامین و املا در دوران بارداری، خود استفاده از بیرویه یا استفاده خودسرانه از دواها یا مکمل های ویتامینی که در بازار برای خانم های باردار هستند کاملا منع است. نباید هر خانم نظر به اینکه باردار شد حتما دواهای یا مکمل های تقویتی که برای خانم باردار است بدون مشوره دکتر یا قابل یا بخش صحی استفاده کنه، چون میتونه همین ویتامین ها یا مکمل هایی که به بازار هست نه تنها که باعث فایده و مفیدیت بشه میتونه باعث مشکلات بشه، چون بعضی از امراض گفتیم که میتونه دچار خانم‌های باردار بشه که علت از اونها معلومه، میتونه بعضی همون ویتامین ها باعث تشدید همون حالت مادر بشه. دیگه ثبت وزن و کاهش وزنگیری در طول بارداری طبق برنامه‌های زمان بندی شده. خود بحث ثبت مشخصات یک مادر حامل نظر به اون سن، نظر به اون هر ماه میتونه جدول مشخص در مراکز صحی داره که باید هر مادر بره و مراجعه کنه و او اعراض و علائم و تمام مشخصات مادر نظر به وزن قد از او ثبت بشه، چون هر مادر نظر به او مراحل دوران بارداری تغییراتی که برای از او ایجاد میشه او رو ثبت میکنن، بعد مشکلاتی که دارن برای از او توصیه های لازم میشه. دیگه خود یک حرم است از برای راهنمایی غذایی در دوران بارداری و شیردهی است که بیشترین مواد غذایی که بیشتر استفاده میشه و اصلی عبارت از نان و غلات که از اینا بیشتر استفاده میشه. در قدم دوم میوه هاست. در قسمت نان و غلات روز 7 الی 8 واحد میتونه از اینا استفاده کنه خانم های باردار. دیگه خود در قدم دوم بحث میوه ها و سبزیجات است که از اینا میوه ها میتونه روز 4 الی 5 واحد استفاده کنه، سبزی ها میتونه 3 الی 4 واحد استفاده کنه. دیگه در قدم بعدی که کمتر استفاده میکنه بحث گوشت و حبوبات هست که اینا روز 3 واحد میتونه استفاده کنه. دیگه بحث شیر و لبنیات هست که اینا در حدود 3 الی 4 واحد میتونه. و در قسمت آخری همونطور که گفتیم بحث مواد غذایی متفرقه هست که از اینا هم اگر صحت مادر کدام مشکلی چیزی نداشته و در قسمت محدوده طبیعی بوده میتونه از اینا به مقدار اندک استفاده کنه. خود اصلاح رفتار غذایی و راهنمایی صحیح مادر باردار با استفاده از این اعرام غذایی یا گروه‌های غذایی که بوده در پیشگیری و خود برطرف نمودن تمام مشکلات دوران بارداری خیلی موثر و کمک کننده. همین مواد غذایی اگر به صورت درست از اینا به مقدار درست استفاده بشه میتونه یک پیشگیری خیلی بزرگ در قسمت جلوگیری از اعراض باشه و یا هم اگر مادر مشکلات قبل از بارداری و در جریان بارداری برایش پیش آمده اگر بحث تغذیه‌ای خود بتونه به صورت درست پیش بره میتونه خیلی از اون امراضی که دچار هست سیر صعودی پیدا کنه و کاهش پیدا کنه و بتونه به طرف بهبودی بره. گروه های غذایی که گفتم به صورت خلاصه در مورد هر کدامش یک معلومات کوتاه میتونم. یک گروه های غذایی که خیلی مهم اولین بوده بحث نان و غلاته که این منبع عمده از انرژی برای خانم های باردار است که شامل همون نان است، برنج است، انواع مکرونی است، آش یا مواد غذایی خمیری که ما شما در جامعه مثل آشک و بولانی و چیز هم شامل امی میشه. دیگه غلات صبحانه و بعض محصولات دیگر است. خیلی نکات مهم و کلیدی در این گروه است که از نان‌هایی که استفاده میکنن کوشش کنن نان‌های سبوسدار باشه. نان سبوسدار خیلی مفیدیت بیشتر داره، هم پروتئین مقدار انرژی که به بدن میده بیشتره و هم میتونه خیلی مفیدهای دیگر که مثلا از قبضیت جلوگیری کنه. خود سبوس میتونه باعث هضم بهتر غذا بشه. این مفیدیت‌ها خیلی زیاد داره. دیگه
مصرف خود مواد غذایی این گروه باعث میشه که دستگاه عصبی خود جنین رشد بهتر و سلامتی بهتر داشته باشه. دیگه مواد غذایی که در این گروه گفتیم بحث برنج که بتونن اگه برنج های مفیدتره، مثلا این برنج هایی که وطنی خود ما شما از اینا استفاده کنن مادرهای باردار خیلی بهتره. دیگه بحث استفاده از خود حبوبات که میتونه این حبوبات هم با برنج یا با مواد خوراکی مختلف همراهش مخلوط بشه. اگر بعضی ها به یک شکل غذایی نمیخواستن میتونن به شکل های مختلف دیگر از او استفاده کنن، چون این گروه مواد غذایی گروه عمده هسته که نقش بیشتری در قسمت تامین انرژی مادران دارد. گروه دوم غذایی بحث سبزیجات. این سبزیجات هم شامل سبزی های برگدار و بدون برگ میشه که شامل زردک، بامیه، نخود سبز، انواع کدوها، بانجان رومی، پیاز، هم تمام مواد غذایی سبزی که ما در بازار داریم. از این مواد میتونه از هر کدامش به مقدار اندازه با دیگر مواد غذایی استفاده بشه. سبزی هایی که استفاده میکنن یک بحث خیلی مهمه به افغانستان که کمتر به توجه میشه، بحث پاک کردن یا شستشوی خود از این سبزی هاست که خیلی مهمه. باید درست شسته بشه و ضد عفونی بشه و مواد غذایی خصوصا سبزیجات که استفاده میکنه سبزیجات سالمی باشه. مثلا بعضی اوقات هم در بازارهای ما شما چون هیچ کنترل صورت نمیگیره سبزیجات میارن که به اونا دواهای مختلف کیمیاوی زده شده میان و بازار به فروش میرسونن. وقتی خانواده میبره، خانم بارداری هم داره، هیچ درست شستشوی صورت نمیگیره، باعث مشکلات خیلی زیاده در همون خانم باردار میشه. دیگه از همین سبزی های تازه‌ای که با بازار داریم حتما در هر وعده غذا به مقدار کمی هم که شده استفاده کنن. خصوصا در گاهی وقتا میتونه قبل از مواد غذایی اصلی که میخورن وعده های اصلی میتونه از این سبزیجات استفاده کنن. گاهی وقتا هم امروزه به بازارها هست که بعضی از این سبزیجات به صورت خشک، مثلا بامیه خشک موجوده، مثلا بانجان سیاه، مثلا قارچ، اینا به صورت خشک شده اینا موجود هست که از اینا میتونن در مواردی که نبود تازه باشه استفاده کنن. دیگه گروه غذایی مهم و اصلی عبارت از میوه هاست که میوه ها هم در افغانستان بگیم خوشبختانه میوه به شکل وافر و زیاد و ارزان است. من خودم زمانی که کشور روسیه بودم و خیلی از چندین کشور دیگه اونجا خود میوه‌جات خیلی قیمت هنگفتی بود. چند وقت به این فکر بودم که کاش که افغانستان به اون مراحل برسه که میوه‌جات قیمت‌تر بشه که خانواده هایی که به صورت زیاد استفاده میکنن متاسفانه بی‌رویه بتونن قدر از این بفهمن. متاسفانه قدرش نمیفهمیم. از میوه‌جات امروزه متاسفانه خیلی کم استفاده میشه. هست در خیلی از اطراف همال میوه‌جاتی که دارن اصلا خودمون خانواده استفاده نمیکنن، حتی به اندک هم استفاده نمیشه. خوشبختانه که در افغانستان میوه‌جات به صورت تازه و فراوان زیاد است. منتها یک مشکل دیگه هم که از میوه‌جات در اون فصلش به شکل وافر و زیاده، منتها بعد از که فصلش گذشته نظر به کمبود خود سردخانه ها و بحث نگهداری از اونها با مشکل میتونیم اونا رو پیدا کنیم. و میوه ها بخش عمده از تغذیه خانم های باردار هستند. باید همیشه به روز 3 یا 4 بار حتما استفاده شه. بحث میوه ها کوشش کنن گفتن که میوه های تازه بیشتر استفاده کنن. میوه ها شستشویش خیلی مهمه که باید به صورت درست و اساسی شستشو بشه و بهتره که میوه ها قبل از غذا اگر استفاده کنن مفیدیتش بیشتره. و میوه های خشک که میوه های خشک هم در افغانستان در بیشتر ولایات به صورت زیاد موجوده. این میوه ها هم فواید خیلی زیاد در هر قسمت از دوران بارداری مادر و هم باعث بهبود رشد جنین میشه. خیلی مفیدیت زیاده داره. دیگر گروه شیر و لبنیات که این هم یک گروه بزرگه که در این گروه میتونم تامین کننده خود کلسیم یا قسمت بزرگی از موادی که مورد نیاز در دوران بارداری در لبنیات موجوده که باعث رشد و استحکام دندانها و استخوانها در خود جنین و همچنین باعث تقویه خود مادر میشه که
به صورت روزانه میتونه 3 الی 4 واحد از این مواد غذایی استفاده کنند. شیرم چون در افغانستان یک کشور زراعتی بیشتر موجوده، یک بحثی که در قسمت شیر خیلی مهم هسته، بحث خود تهیه کردن شیره که میخورن خیلی مهمه. متاسفانه در خیلی از قریجات یا خیلی از جاها سیستم پروسس نیست. شیری که استفاده میکنن درست نمیتونن کور بجوشانن یا درست مواد مضری که در شیر قرار داره اونا را از بین ببرن. بحث خود درست کردن شیر یا لبنیات خیلی یک بحث مهمه که باید بتونیم حد اعظم مفیدیت از مواد غذایی گروه شیر و لبنیات به دست بیاریم. دیگه محصولاتی که از شیر یا گروه لبنیات هست، اینا هم هر کدام مفیدیت خاص خود برای مادر باردار داره. گاهی وقتا شیر یا لبنیات، خصوصا شیر، باعث ایجاد یک مشکل بزرگ که هست بحث خود باد شکم یا سر و صدا در قسمت معده جهاز هضمی میشه که یک مشکل بزرگه که این هم بیشتر وقتا از اثر همون مواد که تصفیه نشده یا درست جوشانده نشده از او ایجاد میشه که این مشکل هم میتونیم با توصیه های تغذیه، یعنی با بعضی از مواد غذایی یا بعضی از مرکبات مثلا پودر گیاها و اینا همون خاصیتش از بین ببرن و استفاده کنن. گروه دیگه گروه گوشت و تخم مرغ و حبوبات و مغز هاست که این گروه هم یک منبع عمده تامین پروتئین و برای خود انسان به خصوص در خانم های بارداره که این گروه شامل گوشت های سرخ و گوشت های سفید میشه. گوشت سرخ که همون گوشت گوسفند و گوساله است و دیگه گوشت سفید شامل گوشت مرغ و ماهی و پرندگان و خود تخم مرغ است. بحث حبوبات هم شامل همین گروه میشه که اینا هم پروتئین زیاد داره که شامل انواع لوبیا، عدس، نخود و غیره میشه. و بحث مغزدانه ها که اینا هم پروتئین زیاد داره که شامل چهارمغز، بادام، انواع بادام های مختلف و سایر میوه های خشکی که هست، اینا مفیدیت خاص خود داره و به مقدار نیاز باید استفاده بشه. مقدار توصیه که خود گروه به بحث گروه گوشت و تخم مرغ و حبوبات برای خانم باردار شنیده شده، گفته 3 واحد در روز میتونه در 3 وعده غذایی به مقدار خیلی کم نظر به نیازش استفاده بشه. از مرغ یا گوشت هایی که استفاده میکنن بیشتر اگه به صورت آبپز یا کباب شده باشه خیلی بهتره نسبت به اینکه اونا رو سرخ کنن و کلا همون مفیدیتی که داره از بین ببرن. یکی از گوشت های دیگه که ماهی در کل برای خانم‌های باردار خوبه، منتها یک قسمت مهمی است که در خانم‌های باردار نباید هم بیش از حد ماهی مصرف، چون نظر به اون چربی امگا 3 که داره در بعضی خانم‌ها میتونه باعث مشکلات بشه و مصرف بیش از 2 بار در هفته به خصوص ماهی گفتن زیاد توصیه نمیشه. دیگه مصرف خود ماهی هایی که به شکل تناژ یا گوشتایی که امروزه به شکل کانسر شده آمده، اینا اصلا توصیه نمیشه. کوشش کنن که تازه باشه استفاده کنن، خیلی بهتره. بحث تخم مرغ هم که شامل گروه پروتئینی میشه، این هم زیاد مفیدیت داره و این هم گفتن بیشتر به شکل جوشانده اگر استفاده بشه برای خانم های باردار خیلی بهتره نسبت به اینکه سرخ بشه و بر روغن و اینا پخته بشه. شکل جوش دادش مفیدیتش بیشتره. مصرف متعادل تخم مرغ در هفته 4 الی 5 عدد به شکل در خانمی که در بارداری کدام مشکل نداره و اضافه وزن نداره، چون در خانم هایی که گفتم اضافه وزن داره نباید از این زیاد استفاده کنن. خود چربی گوشت ها که هست اگر گفته که بیشتر اگر بتانیم چربی جدا کنیم در کل در تمام خانم های باردار بهتره. دیگه یک بحث دیگر از بحث گوشت ها بحث استفاده از جگر که جگر مفیدیت خود داره، منتها نظر به این که جگر دارای ویتامین آی بیشتر هسته گاهی وقتا میتونه مسمومیت دچار مسمومیت بشه و گفتن از این نباید زیاد استفاده کنه. گروه متفرقه هم شامل انواع قندها، چربی ها مثل قند و شکر و شیرینی های کلچه ها، خود خامه،
چاکلت ها، سس و مایونز ها که در بازار موجوده، مرباها، نوشابه های گازدار اینا هستند که اینا هم به طور کلی مصرف این مواد به حداقل مقدار توصیه میشه، یعنی تا میتونن از این مواد غذایی خیلی کم استفاده کنن. او هم در صورت خانمی که از نگاه بارداری هیچ مشکل نداشته باشه، یعنی از بحث لاغری یا بحث کمبود ویتامین ها اینا مشکل نداشته باشه، در محدوده نرمال باشه، از گروه متفرقه میتونه استفاده کنه. و دیگه خود نمک هایی که در غذا استفاده میکنه خانم های باردار، نمک گفتن که بیشتر شکل آیدین دار باشه، خیلی مفیدیت بیشتر است، چون خود کمبود آیدین باعث مشکلات امراض گوناگون و مختلف میشه و نمک ها اگه آیدین دار باشه خیلی مفیدیت های خوبه به خانم و طفلش داره. دیگه مواد غذایی داریم به نام مواد غذایی غیر مجاز که این شامل مواد غذایی است که زیان بخش بر سلامت مادر و جنین که مصرف او در بارداری تقریبا به صورت نسبی یا مطلق ممنوعه. این شامل چه مواد میشه؟ مواد غذایی غیر مجاز در بارداری: مصرف کافئین. مصرف کافئین شامل مواد غذایی که بیشتر کافئین داره، مثل قهوه، نوشابه های مختلف، چای های سیاه اگه به صورت زیاد استفاده شد. کافئین در افغانستان، قهوه اینا کمتر مردم میخورن، منتها بازم شاید عده‌ای باشن که از قهوه یا نوشابه یا چای های مختلف خیلی زیاد استفاده کنن. نظر به عوامل مختلفی که میتونه برای نوزاد، هم نوزاد کم وزن به وجود بیاید یا باعث نواقص در خود سیستم عصبی بشه، گفتن که کافئین باید کمتر استفاده کنن. دیگه دم کردن بعضی از گیاهای طبیعی که قبلا زیاد استفاده میکردن، امروزا بعضی از خانواده شاید استفاده کنن برای خانواده، از اینا هم گفته کمتر باید استفاده بشه یا اصلا استفاده نشه، چون اینا عوارض جانبی مثل دلبدی و استفراغ زیاد دارن. دیگه شیرینی هایی که بیشتر کافئین داره، از اینا باید کمتر استفاده شه یا در کل پرهیز کنن، خیلی مفیده. استعمال خود دخانیات یا مواد غذایی که خیلی دودزا هست و در با یک دود زیاد اینا پخته میشن، این مواد هم اگر استفاده نشه در کل پرهیز کنن، خیلی مفیدیت خاص داره. دیگه خود مواد غذایی که به صورت خام هست که پخته نمیشه، مثل شیر خام، اینا نباید استفاده. بعضی غذاهای دریایی که به صورت درست پخته نمیشه یا خواصش معلوم نیست، نباید استفاده بشه. دیگه محصولاتی که به صورت درست آبیاری نشده یا ما شما در جامعه خود داریم بعضی از قسمت ها مواد غذایی که در اون قسمت جمع‌آوری میشه و در اون قسمت کاشته شده توسط محصولات آبیاری مثل فاضلاب، اینا آبیاری میشه که از اون محصولات بعد استفاده نشن. انرژی و مواد غذایی که در دوران بارداری مورد نیاز هسته چی اندازه است؟ در این دوران متابولیسم بدن تا 15% در زمان بارداری افزایش پیدا میکنه که این انرژی که مورد نیاز در مادر هست در 3 ماه اول بارداری میتونه شبیه به یک خانم غیر باردار باشه، یعنی در 3 ماه اول بارداری خیلی انرژی که نیاز برای صحت یک مادر زیاد انرژی زیاد نیاز نداره و به همین اساس هم گاهی وقت مریضان به دکتر صاحب ها مراجعه میکنن، یک خانمی که نرمال هیچ مشکل نداره برش هیچ مکمل تقویتی نمیده، چون در 3 ماه اول نیاز نیست که حتما برای از مکمل های تقویتی داده بشه یا چون نیاز به انرژی بیشتر نداره. اما در طی 3 ماه دوم 340 تا 360 کیلوکالری در روز افزایش پیدا میکنه و نیاز متابولیسم بدن بالا میره و نیاز بیشتر به انرژی پیدا میکنه و به همین اساس نظر به اون هر دوره از بارداری میتونه این انرژی مورد نیاز افزایش پیدا کنه. خود اضافه دریافت کردن کالری هم برای مادر این هم ضرر داره. به همین اساس نباید خودسرانه از مواد غذایی به صورت انگفت و زیاد استفاده بشه، به اون اندازه که توصیه شده، به اون اندازه که مقدار نیاز رو کفایت میکنه. از سوی دیگر خود کمبود انرژی دریافتی هم
باز مشکلات رو ایجاد میکنه. نباید که بعض خانم ها هستن نظر به وضعیت بدنی که دارن، سیستم بدنشون نیاز داره در جریان بارداری که بعض مواد غذایی بیشتر استفاده کنن، میگن که ما چاق میشیم یا از این دوست نداریم. چون وقتی خانم باردار شد، وقت بحث دوست داشتن یا بحث خواستن نخواستن نیست، تا جای امکان چیزی که مورد نیاز برای سلامتی است باید از او استفاده کنن. دیگه منابع تامین کننده انرژی در دوران خود بارداری مثل پیش از بارداری 10 الی 15% و انرژی روزانه و خصوصا پروتئین 50 الی 55 تا 65% انرژی خود نیاز به پروتئین بیشتر میشه. انرژی از کربوهیدرات 25 تا 30% در دوران بارداری بیشتر میشه. انرژی از چربی ها اندکی بالا میره. دیگه نوجوانانی که کمتر از 20 سال یا در کل خانم‌های که کمتر از 20 سال سن دارن، نظر به فعالیت فیزیکی که دارن بیشتر نیاز به انرژی بیشتر دارن و خانم‌هایی که چندقلوین و یا وزن کم دارن در دوران بارداری به انرژی‌های بیشتر نیاز دارن. یک سخنی است که شاید در جامعه خیلی عرف شده و شنیده باشین که میگن زن باردار باید برای 2 نفر به اندازه 2 نفر غذا بخوره، که کاملا غلطه. چون واقعیتی است که زنانی که برای 2 نفر غذا میخورن دچار افزایش وزن میشن، که این گروه احتمالاً هم در زمان بارداری و هم پس از زایمان میتونه دچار اضافه وزن و مشکلی بشه. و این حرف کاملا غلطه که زن باردار باید به اندازه 2 نفر. نه خیر، نظر به وضعیت از اون، نظر به مواد غذایی که نیاز داره باید غذا میل کنه و بخوره. دیگه از موادی که خیلی ضروره در بدن بحث کربوهیدرات یا شیرینیه که نقش اصلی کربوهیدرات ها در تامین انرژی برای حجرات بدن به خصوص مغز و سیستم عصبی حجرات خود سرخ خون و سفید خون خیلی مهم و اساسی است که منبع اصلی انرژی جنین هم همون گلوکوز می باشه. انتقال خود گلوکوز هم از مادر به جنین حدوداً 17 تا 26 گرم در روز. میزان نیاز کربوهیدرات هم در خانم باردار حدوداً 175 گرم در روز می باشه. چربی هم منبع مهم تامین انرژی برای بدن است، به خصوص به خانم های باردار، به خصوص در قسمت رشد سلول های مغزی جنین خیلی کمک میکنه. در زمان بارداری گفته بحث چون مربوط به چربی میشه، چربی هایی که اومگا 3 دارن گفتن نیاز نیست که اونا حتما به شکل مکمل ها استفاده کنن، چون به اون اندازه ای که توسط مواد غذایی اومگا 3 اینا جذب میکنن همون کفایت میکنن. دیگه پروتئین هم در دوران بارداری نیازش افزایش پیدا میکنه. کمبود خود پروتئین در بارداری سبب اختلالات در رشد و سنتز خود حجرات و بافت جنین میشه، میتونه اونا دچار مشکل شده. حد اکثر نیاز پروتئین هم در دوران بارداری بیشتر مربوط به اون 3 ماه سوم بارداری است که در 3 ماه سوم بارداری نیاز به پروتئین افزایش پیدا میکنه و باید پروتئین بیشتر بگیره خانمی که بارداره. در نیمه اول بارداری نیاز به پروتئین 0.66 گرم حدوداً نظر به هر کیلوگرم وزن بدن نیاز داره خانم باردار، اما در نیمه دوم بارداری به 71 گرم در طول روز پروتئین بیشتر نیاز پیدا میکنه. در خانم باردار که چند قلو هستک همین خود روزانه نظر به هر جنین 25 گرم پروتئین اضافه تر نیاز داره. فیبر هم یکی از مواد غذایی که در مواد غذایی وجود داره که بخش مهمی از میوه ها، سبزیجات و دانه های خوراکی به ویژه حبوبات دارای فیبر هستند. در بدن خیلی در قسمت هضم، در قسمت سیر شدن، در قسمت خود کاهش مصرف چربی ها کمک میکنن. فیبر باعث میشه که حجم خود مدفوع بیشتر بشه، از قبضیت جلوگیری بکنه، از بروز بعض امراض میتونه این خود فیبر جلوگیری کنه. اگر فیبرهایی که استفاده میکنه بتونه از منابع خوب آهن و فولیک اسید باشه، این اهمیت بیشتر داره. خود ویتامین ها، بحث دیگه ویتامین هاست در دوران بارداری. در بارداری برخی ویتامین ها اهمیت خاص دارن. بعضی از این ویتامین ها میتونیم از طریق رژیم
غذایی که گفتیم میتونیم تامین کنیم، ولی بعضی از این ویتامین ها شاید نشد توسط مواد غذایی دریافت کنیم. باز از مکمل ها یا ویتامین هایی که به شکل دواها در بازارها موجود هست از او استفاده میکنن که این شامل تیامین یا ویتامین B1، ریبوفلاوین، ویتامین B2 و B3 هسته. این هم نیازش در دوران بارداری افزایش پیدا میکنه. بنابراین از مواد غذایی که دارای این ویتامین ها مثل گوشت، تخم مرغ، شیر، غلات سبوسدار و حبوبات هسته بیشتر توصیه میشه. خود پاریدوکسین یا B6 هم که در قسمت رشد مغز و سیستم عصبی جنین خیلی مهم می باشه، در زمان بارداری مقدار نیاز از او 1.9 گرم در روز می باشه که یک خاصیت خوبه که ویتامین B6 داره، باعث کاهش دلبدی در زمان دوران بارداری میشه که بیشتر قرص هایی که دکتر سایفا در زمان بارداری برای خانم هایی که باردار هستن و دلبدی خصوصا صبحگاهی دارن استفاده میکنن، حتما در ترکیب از او ویتامین B6 هست. دیگه ویتامین B12 هم یکی از ویتامین هایی است که در عملکرد سیستم عصبی خیلی نقش عمده و بارز داره. این ویتامین هم در دوران بارداری نیازش کمی افزایش پیدا میکنه. کسانی که بیشتر از رژیم گیاهخواری استفاده میکنن یا از مواد غذایی حیوانی به خصوص گوشت کمتر استفاده میکنن، اکثرا دچار کمبود ویتامین B12 هستند و مکمل های از به بازار است. نظر به اون مقدار ضرورتش توسط دکتر برایشان توصیه میشن. اینجا یک نقطه که بحث مادران گیاهخوار خیلی مهمه. اکثرا بحث گیاهخواری در کشورهای خارجی زیاد شایع شده، در افغانستان کمتره. منتها در کشورهای دیگه کسایی که گیاهخوارن میتونن اونا از مواد غذایی دیگری که از گیاهی هم هسته به نوع مواد که مفیده که کمبود میشه در بدنشون تامین کنه. در افغانستان متاسفانه چنین نیست. پس بیشتر مادرانی که گیاهخوار هستن حتما کوشش کنن که از مواد غذایی حیوانی اندکی هم که شده استفاده کنن، اگر نه دچار مشکلات بخصوص کمبود ویتامین B12 میشن. دیگر مواد ویتامین هایی که خیلی نقش داره در بدن بحث فولاد یا اسید فولیک که همونطور که در سالات های قبلی گفتیم باعث کمبود از باعث نقص لوله عصبی در خود جنین میشه که یک مشکل شایع هست و این ثابت شده. به همون خاطر که گفتیم 3 ماه قبل از بارداری هم باید از این ویتامین استفاده کنند. زنانی که سیگاری هستن و مواد مخدر استفاده میکنن یا مادرانی که بارداری که از دواهای ضد تشنج اینا استفاده میکنن، این مادرها بیشتر به کمبود فولیک اسید هستن. اونا باید با دوزاژ بیشتر نظر به توصیه دکتر بیشتر استفاده کنند. دیگه ویتامین آ یکی از جمله ویتامین هایی که این هم در زنان باردار میتونه حدود افزایش پیدا کنه نیاز از این. غلظت ویتامین آ در خود بیشتر در قسمت دور سر و قد و هنگام تولد در دوران بارداری خیلی رابطه زیاد داره. استفاده از این هم به دوزهای زیاد ویتامین آ خطرناکه و اون خاطر گفتیم بعضی مواد غذایی مثل جگر که دارای ویتامین آ بلند هسته باید توجه و دقت صورت بگیره، نباید زیاد استفاده شه. ویتامین دیگر ویتامین دی هست که هم یک ویتامین خیلی مهم است که در دوران بارداری و شیردهی مثل قبل از بارداری می باشه و این ویتامین به جذب کلسیم و فسفر از دستگاه سیستم هضمی خیلی کمک میکنه. این ویتامین میتونه در سیستم ایمنی و تکامل خود مغز جنین هم خیلی نقش داشته باشه. کمبود از این ویتامین هم یک مریضی که به نام پریکلمسیا یا از باعث فشار خون و بعضی مشکلات دیگر که در این بیماری پریکلمسیا ایجاد میشه، یکی از علتهاش میتونن گفتن که کمبود ویتامین دی است. پس خود نیاز به ویتامین دی هم در دوران بارداری خیلی حائز اهمیت است. کمبود ویتامین باعث مشکلات مینای دندان در خود طفل هم میتونه بشه. خود منبع بزرگ ویتامین دی نور خورشید که حتما این به صورت رایگانه و باید خانم باردار حداقل به مدت 10 دقیقه روز دست و پای خود
در معرض خود نور مستقیم خورشید قرار بده تا ویتامین دی بگیره و یک چیز متوجه باشه که در زمان ویتامین دی گرفتن کریم های ضد آفتاب و اینا رو استفاده کنه که باعث مشکلات در قسمت جلد مادر نشه. دیگه مواد معدنی است که خیلی مهمه در قسمت در زمان بارداری که مواد معدنی به دو دسته تقسیم میشه. یک مواد معدنی عمده که باید از همون کلسیم که باید به مقدار بالای 100 میلی گرم در روز در خانم باردار نیاز داره. دیگه مواد معدنی جزئی هم مثل آهن که هم در مقادیر بسیار کمتر و معمولا کمتر از 15 میلی گرم در روز نیاز است و این مقداری که گفتم به یک خانم باردار نرمال است بیشتر مقداراتی که گفته میشه، ولی خانم بارداری که تغذیه از قبل از بارداری مشکل داشته او نظر به تغذیه، نظر به وضعیت جسمی و روحی از او، نظر به وضعیت صحی از او بیشتر نیاز داره. دیگه مواد معدنی که از منابع حیوانی بیشتر مواد معدنی از منابع حیوانی بیشتر گرفته میشه نسبت به منابع گیاهی. کلسیم از جمله مواد دیگر است که خیلی ضروره و 99% خود کلسیم در استخوان و دندان وجود داره که 1% دیگر از کلسیم میتونه در مایعات خارج حجروی و یا داخل حجروی امواج قرار داشته باشه که تقریبا 30 گرم کلسیم در طول بارداری ذخیره میشه که 25 گرم از این در قسمت اسکلت جنینه و باقی مانده از این در اسکلت مادر تجمع پیدا میکنه. بیشترین ذخیره جنینی هم در 3 ماه آخر بارداری اتفاق میفته. در اوایل چندان ذخیره زیاد نیست، بیشتر در ماهای آخر بارداری ایجاد میشه. دیگه از جمله موادی که خیلی ضروری است و به شکل مکمل و بازار موجود بحث آهن. خود وجود آهن برای تولید کرویات سرخ خون، افزایش خود هموگلوبین بدن، رشد نمو و تامین ذخایر کبدی یا فعالیت‌های کبدی جنین خیلی ضروری هستند. بیشترین نیاز به آهن هم پس از هفته‌های 20 بارداری است، یعنی زمانی که بیشترین تقاضا از سوی مادر و جنین وجود دارد. مصرف خود مکمل‌های آهن هم که توسط دکترها نظر به میزان مقدار آهن از توصیه میشه، بیشتر اگه گفتن که به معده خالی توصیه نمیشه، بین غذا یا بعد از غذا استفاده کنن خیلی خوبه، چون اکثر خانمایی که کمبود آهن دارن بخوای نخوای دچار مشکلات دیگر به خصوص مشکلات هضمی هستن. بیشتر وقتا دکتر صاحبا که برای از اونا آهن توصیه میکنن اکثرا مشکلات هضمیشون رو تشدید مییابه و اون اساس بس زمان خوردن خود مکمل‌های مولتی ویتامینی هم خیلی مهمه که بتونن وقت بکنن که هم مفیدیتش بیشتر باشه و هم بتونه به صورت راحت‌تر مریض راحت‌تر بتونه از او استفاده کنه. به خود آهن نباید آهنایی که به شکل مکمل‌ها داده میشه با همراه شیر، چای یا قهوه داده بشه، چون اینا باعث مشکلات با مادر ایجاد میکنه. بیشتر آهنی که توصیه شده، مکمل‌های آهنی که توصیه میشه، اگر اونا رو گفته همراه مواد غذایی که ویتامین C بیشتر دارن یا با قرص‌های ویتامین C بخورن جذبش بیشتر میشه و مفیدیتش بیشتره. دیگه توصیه‌های تغذیه‌ای که در پیشگیری و درمان کمخوری هسته بحث منابع غذاییه که خیلی مهمه. میتونه از مواد غذایی که مثلا بیشتر گوشت و بعضی حبوبات اینا داره از اینا بیشتر استفاده کنه. خود بحث کمخونی چون در افغانستان متاسفانه در خانم‌ها خیلی شایع و زیاد دیده میشه، به گروه‌های مختلف تقسیم شده. میتونه کمخونی‌های خفیف باشه تا متوسط باشه و یا شدید باشه. خود کمخونی خیلی وقتا یکی از عوامل است که باعث مرگ و میر مادران میشه. زمانی که یک دختر خانم در سنین جوانی نتونه خود آهن از درست بگیره و سویه آهنش به مقدار نرمال باشه، او وقتی که باردار میشه خیلی با مشکله که بتونه او آهن خوره پره کنه. و همین اساس او خانم اگر وقت ولادت بر طرف سزارین نتونه ولادت نرمال داشته باشه، دچار کمخونی هم باشه، در زمانی که عملیات میشه وقتی اگر خونریزی زیاد ایجاد کنه احتمال مرگ یا داد شدن خود مادر خیلی زیاده. و اون اساس بحث کمبود آهن یکی از بحث‌های مهم در خانم‌های باردار، چون در جوامع ما واقعا به صورت وافر دیده میشه و به اون اساس باید بحث تغذیه
مواد غذایی که بیشتر آهن داره و مفیدیت بیشتر داره از او باید بیشتر استفاده شه. دیگه مواد ویتامینی که در بدن نقش مهم داره آیودینه که آیودین هم در متابولیسم بدن و تولید انرژی و تکامل خود مغز جنین نقش بارز داره و در دوران بارداری نیاز از این بیشتر میشه. کمبود آیودین در دوران بارداری منجر به عقب ماندگی ذهنی، هایپوتایرویدism، خودم گواتر یا جاغور، باعث او مریضی ها در نوزاد میشه. برای پیشگیری از این بهترین راه هم است که نمک هایی که استفاده میکنن به صورت آیودین دار باشن. دیگه مس از جمله ویتامین هاییه که در زمان حاملگی نیازه که کمبود از این باعث امراض تراتوژن مانند ناهنجاری های مادرزادی و رشد غیر طبیعی خود مغز در جنین و همچنین مشکلات غیر طبیعی در خود نوزاد میشه. غلظت از این در زنان به اندازه 2.5 برابر در معرض بیشتر خانمایی که به غلظت پایین خود مس قرار دارند 2.5 برابر بیشتر در معرض خطر با تولد نوزاد کمتر از 2 کیلو یا 2000 گرم می باشد که زنانی که زیر 19 سال هستند حتی در معرض خطر بالاتر از این قرار دارند. یعنی میتونه کمبود مس به خانم‌هایی که سنشان کمتر از 19 سال است باشه مشکلات بیشتر دچار بکنه. منبع از این بیشتر میتونه حبوبات و مغزها باشه و خود گوشت و دارای مس بیشتر نسبت به سایر مواد غذایی می باشند. دیگه توصیه‌های تغذیه‌ای برای خانم‌های باردار که اضافه وزن یا چاق یا بیماری که بالا دارند چه توصیه‌های تغذیه‌ای برای از اینا نیاز است؟ برای کنترل از اینکه خود وزن مادر در جریان بارداری بیش از حد بیش از اندازه نشه چه کاهش مصرف مواد غذایی پرکالری، یعنی مواد غذایی که شیرینی زیاد داره یا کالری زیاد داره کمتر استفاده کنند. دیگه خود چربی ها مواد غذایی که پرچرب هست از اونها کمتر استفاده کنند. موادی که قند و نشایسته داره از اونها باید کمتر استفاده کنند. از مواد غذایی که پروتئینی داره از اونها بیشتر استفاده کنند. اصلاح خود عادت و رفتارهای تغذیه نامناسب، مثلا در طول روز بین غذا خوردن اینا آب نخورن یا مواد غذایی خوب به صورت درست بچوند، فعالیت فیزیکی درست داشته باشن که مواد غذایی به شکل درست و منظمش جذب بشه و حل بشه. خود تحرک کافی داشته باشن خانم هایی که دچار وزن بیشتر در جریان بارداری میشن. البته اگر کدام ممنوعیت طبی از طرف دکتر برای از اونها داده نشده. نکاتی که در اصلاح عادت و رفتارهای تغذیه برای کنترل اشتها باعث جلوگیری از پرخوری برای خانم‌ها باردار میشه شامل خود حالت نشسته، یعنی در یک مکان ثابت کوشش کنن غذا بخورن. دیگه 5 دقیقه یا چند دقیقه قبل از اینکه غذا میخواین بخورن کوشش کنن که یک گلاس آب بخورن. قبل از صرف غذا اگر خانم‌هایی که میگن که وزن زیاد شده و در جریان بارداری میتونن که از سالادها استفاده کنن یا از میوه‌جات. اینا باعث میشه که غذای کمتر بگیرن و کمتر دچار چاقی و یا افزایش وزن برن. دیگه از بحث میوه ها و سبزی های تازه به صورت بیشتر استفاده کنن. اینا هم و در کنار از مواد غذایی که ارزش غذایی کمتر دارن منتها میتونن باعث چاقی و باعث افزایش چربی بشه، مثل نوشابه ها و چیپس و یا بعضی مواد غذایی که به صورت کانسر در بازار موجود است از اونها کمتر استفاده کنند. غذاها رو کوشش کنن به صورت آهسته و آرام به جای آرام و به صورت خیلی منظم صرف کنن. از سرخ کردن مواد غذایی تا جایی که میتونن لازم است و اجتناب کنن. مواد غذایی بیشتر به صورت آبپز اگه استفاده کنن خیلی بهتره. مهمترین علل وزنگیری نامناسب عبارت از دسترسی نداشتن به برخی اقلام غذایی خود کمبود بعضی مواد غذایی مفید باعث میشه که اضافه وزن پیدا کنن. همونطور که بعضی مواد غذایی باعث کاهش وزن میشه یا طرف لاغری میبره، نبودن بعد از اقلام دوایی باعث افزایش وزن میشه که معرفی جانشین غذاها
یعنی بعضی وقتا اگر بعضی مواد غذایی نبود و جانشین از او بود میتونن از اونها استفاده کنن. دیگه خود خرافات و محدودی های غذایی، خرافات هم موضوعاتی بود که قبلا یادآوری کردم که متاسفانه هنوز در جامعه ما رشد و نظر به اون میگن که تجربه‌ای که ما داریم بعضی اشخاص و کدام علمیت صحی ندارن توصیه هایی میکنن که اینا باعث مشکلات و دچار خود افزایش وزن در مادران بشه، اون تا هیچ انرژی مفیدی به بدن نشان نمیرسه. خود ناگاهی تغذیه مادران و اطرافیان، بحث آگاهی یک بحث مهمه که هم به مادر و هم اطراف از او، چون کمک میکنن. اگر مادر درست خودش معلومات کافی نداشته، منتها اطرافیان خانواده از او اگر معلومات کافی داشته باشن میتونن مواد غذایی مفید و برای از او تهیه کنن و در قسمت تغذیه از او کمک های بزرگی کنن. توصیه های تغذیه برای خانم های باردار لاغر چه توصیه ها میشه؟ خطر خود تولد نوزاد کم وزن در مادرانی که لاغر هستند 2 برابر بیشتر از مادرانی که وزن طبیعی دارند. یعنی خود لاغر بودن مادر خیلی نقش مستقیم در قسمت تولد یک نوزاد خوب با سیستم نورمال با یک کارکرد و فعالیت بهتر ارتباط مستقیم داره. یکی از اقدامات اولیه تعیین دلایل لاغری است که چرا این مادر لاغره، چرا وزن نمیگیره. علتهای از میتونه دریافت ناکافی مواد غذایی باشه، چنانچه که در چاقی گفتم، یک کم اشتهایی، دلبدی و استفراغ که در دوران بارداری ایجاد میشه میتونه یکی از علتهایی باشه که مادر نتونه وزن بگیره و لاغر بشه، که بهترین راه هست به دکتر مراجعه کنه، دلبدی و استفراغ خود برطرف کنه. دیگه فعالیت‌های زیاد بدنی در جامعه ما متاسفانه در اطراف هنوز هم خانواده‌های خیلی پرحجم افراد زیاد زندگی میکنن که فقط در اون خانواده چند خانم است که تمام کارهایشان انجام میده. فشار کاری زیاده که خود باعث میشه که مادر از اشتها بیفته، مواد غذایی درست نتونه جذب کنه، بر اساس اون مشکلات مشاغل فکری و فعالیت بدنی بیش از حد. این هم میتونه یکی از دلایل لاغری در بارداری باشه. دیگه مشکلات بهداشتی هم متاسفانه در جوامع ما زیاده که هی هم میتونه یکی از دلایل لاغری در خانم باردار باشه. امراض مزمن قبل از بارداری این هم یکی از دلایل است که میتونه خانم باردار و اون لاغر باشه و نتونه مواد مغذی درست دریافت کنه. راه‌های افزایش اشتها برای مادران باردار لاغر چی است؟ کشیدن غذا در بشقاب بزرگتر، گوش کنن، مقدار غذای بیشتر بکشن و معمول کم کم به تدریج بخورن. این راهکارهایی است که میتونه به خانم‌هایی که باردار هستن و لاغر هستن یا از وزن ایدئال ندارن خیلی مفید داشته. دیگه استفاده از سبزی‌های رنگی، یعنی بشقاب خود کوشش کنن رنگارنگ کنن. این هم در قسمت افزایش اشتهای مادران باردار کمک میکنه. دیگه استراحت کافی در طول روز، خانم‌های باردار لاغر باید حتما در طول روز گفته استراحت داشته باشن که استراحت میتونه پس از صرف غذا هم باشه به اونا. دیگه جلب حمایت همسر و اعضای خانواده باید به او کمک کنن تا از هر لحاظ که میتونن برای از او کمک‌های مورد نیاز برای خانمی که باردار در خانه هسته انجام بدن. مصرف مکمل‌های ویتامین‌ها و مواد معدنی در دوران بارداری چی هست؟ مثل مکمل‌هایی که بیشتر استفاده میشه مکمل‌های آهن و مکمل‌های ویتامین و مکمل‌های فولیک اسید که اینا هم نظر به اون زمان بارداری که هست و مورد نیاز داره و شروع میشه. بس فولیک اسید گفتیم از 3 ماه قبل از بارداری شروع شده و در جریان بارداری همین توصیه میشه روزی 1 دانه. آهن از شروع هفته 16 بارداری توصیه میشه برای خانم‌های باردار، دیگه روزانه 1 عدد. البته گاهی وقتا اگر خود کمخونی یا بعض سطح آهن در خانم باردار سطحش به صورت شدید پایین آمده باشه، این اندازه یا مقدار نیاز به آهن افزایش می‌یافت. دیگه مولتی ویتامین ها یا منرال ها از هفته 16 بارداری تا پایان بارداری به صورت 1 قرص، به صورت کپسول یا تابلت یا هر مستحضر دوایی که موجود بوده برای از اونها توصیه میشه. بعضی از مشکلات دیگر هم که در قسمت های خانم باردار ایجاد میشه که خیلی شایع است، اینا رو به صورت خلاصه آوردم. یکی بحث ترش کردن خود یا سوزش سر دل، یا در عوام میگن جگرسوز میشن یا وقت غذا میخورن سوزش قسمت معدهشان یا زیر قفس سینه یک سوزش پیدا میکنه که هم خیلی شایع است. این هم در کنار از او که در حالات شدید
دکتر صاحب ها دواهایی که مورد نیاز توصیه میکنن، منتها بعضی از توصیه های تغذیه است اینا خیلی نقش داره. اگه اینا رو مراعات نکنه تنها با دوا هم نمیشه. مثلا غذا در وعده های کوچک و متعدد بخوره، یعنی روز 4 وعده 5 وعده غذاها به صورت مقدار کم و چندین بار میل کنه، که خیلی کمک میکنه. دیگه به جای استفاده از مواد غذایی سرخ کرده کوشش کنه از مواد غذایی آبپز و بخارپز استفاده کنه. غذا رو کوشش کنه به صورت آرامی بجه و خورد بده. دیگه از خوردن غذاهای خیلی ثقیل قبل از خواب کوشش کنه میتونه اجتناب کنه. اینا باعث کاهش سوزش سر دل میشه. دیگه از نوشیدن آب و مایعات در بین غذا تا میتونه جلوگیری کنه. این هم باعث کاهش خود سوزش سر دل در مادران باردار میشه. بعد از صرف غذا کوشش کنه اگه میتونه تا اندازه پیاده روی کنه. رژیم غذایی باید پر پروتئین و بدون قندهای ساده باشه. همچنین مواد غذایی پروتئینی ترشح خود هم گاسترین تحریک میکنه که گاسترین باعث افزایش اسید معده میشه و دیگه همون فشار اسفنکتر تحتانی خود قسمت پایین معده را میتونه افزایش بده. اما مواد غذایی که قندهای ساده تر ترشح میکنن باعث کاهش همون مسئله اسفنکتر میشه، میتونه همون سوزشش کمتر کنه. دیگه توصیه هایی که هسته در قسمت تغذیه در هنگام ترش کردن، رژیم غذایی کوشش کنه از مواد غذایی کم چرب استفاده کنه. مادرانی که سوزش سر دل دارن از غذاهای ادویه‌دار کوشش کنن کمتر استفاده کنن. دیگه غذاهایی که مثل آش یا غذاهای خمیری هستن اینا باعث میشه ترشی و سوزش معده ایناشون بیشتر کنه، از اینا کمتر استفاده کنن. و همچنین زمان استراحت هم سر خود بالا بگیرن. بحث دیگه دلبدی و استفراغ که خیلی شایسته، این هم بیشتر تغذیه در این قسمت خیلی نقش داره. میتونه که مشکلات دلبدی و استفراغ با تغذیه بهتر کاهش بده. شیوع خود دلبدی و استفراغ در خانم‌های باردار بین 50 تا 70% که بیشتر هم در 3 ماه اول بارداری رخ میده و تا هفته‌های 16 بارداری گاهن بهبود پیدا کنه و گاهن هم میتونه تا آخر بارداری هم این مشکل باشه. در قسمت کنترل یا خود مواردی که باعث کاهش دلبدی و استفراغ میشه خیلی مهمه. بیشتر خانمایی که گفتن دلبدی زیاد دارن زمانی است که معدهشون خالی است، یعنی خود تغذیه به عنوان بخشی از درمان در قسمت بهبود دلبدی و استفراغ از اونا نقش عمده داره. هنگام دلبدی در بارداری که در بارداری هایی که دلبدی و استفراغ خیلی شدیده حتما باید اونو پیگیری بشه و به دکتر مراجعه کنن، چون یکی از علتهای خود کاهش وزن یا کاهش تغذیه درست در مادر همین بحث دلبدی و استفراغ می باشه. دیگه توصیه های که در قسمت تغذیه‌ای هنگام دلبدی و استفراغ در مادر باردار هست عبارت از معده رو کوشش کنه به صورت خالی نگذاره، بیشتر وقتا مقدار کمی هم غذا شده بخوره، مقدار غذا هر وعده‌ای که صرف میکنه به مقدار کمتر باشه. دیگه افزایش تعداد وعده‌های غذایی بر حسب تحمل مادر تا هر وعده تا زمانی که میتونه تحمل کنه همون مقدار غذایی که هست از او استفاده کنه. دیگه استفاده از کربوهیدرات‌های زود هضم و مصرف پروتئین مفید خیلی مهمه. دیگه چیزی که در مواد غذایی که در قسمت دلبدی و استفراغ خیلی کمک میکنه بیسکوت و یا نان خشک قبل از او که از جای خود بلند باشه در بستر که هسته، قبل از او که از جای خود بلند نخواسته خیلی مهمه، کمک میکنه. دیگه مصرف همزمان غذا یعنی بین غذا خوردن از مایعات اینا کوشش کنه که استفاده نکنه چون تشدید میکنه این مشکلات دلبدی و استفراغ. دیگه از خوردن غذاهای پر ادویه اینا باید جلوگیری کنه. توصیه های پیشگیری برای رفع خود قبضیت هم جمله یکی از مشکلات شایع در دوران بارداریه که این هم توصیه های تغذیه از شامل افزایش دریافت مایعات تا میتونن خانم‌های باردار بیشتر استفاده کنن. دیگه مصرف خود مداوم سبزی ها و میوه ها همونطور که در سلایت های گذشته گفتم خیلی کمک کننده هست، خود فیبر خصوصا. دیگه افزایش فعالیت بدنی و قدم زدن. این که میگن خانم باردار نباید کلا فعالیت نکنه، وقتی خانمی که باردار بود
وضعیت بدنی به صورت طبیعی و نرمال بود، میتونه کارهای خانه خود به صورت درست انجام بده، هیچ مشکلی نیست. و او خانمی که در محدوده طبیعی قرار داره اگر فعالیت نکنه، احتمالی که طرف دچار افزایش وزن و مشکلات بره خیلی زیاد. دیگه در حالتهای شدیدی هم که قبضیت داره میتونه از دواها استفاده کنه و در کنار از او بحث غلات و حبوبات، میوه ها، خصوصا بعضی میوه ها با پوست مثلا سیب و اینا با پوستش اگه خورده شه خیلی کمک کننده است. و همچنین انجیر هم و یا بعضی میوه های خشک دیگر هم در قسمت رفع قبضیت در خانم‌های باردار خیلی عمده و مهم. با ابراز سپاس از همه عزیزانی که تا حال بودن و موضوعی که تهیه کرده بودم و شنیدن. در قسمت اگر کدام سوال باشه در خدمتتون. با اینکه سلاید موضوعات خود بحث تغذیه یک موضوع خیلی بزرگ و عمده است، چون این تقریبا یک کتاب کامله. من کوشش کردم به صورت خلاصه تر اون موارد و نکاتی که خیلی مهمتر بوده همونا رو به ارائه کنم برای شما. حالا هم در این قسمت اگر کدام سوال باشه در خدمتتون. اوقات خوش همه آن بود که با دوست بسر شد، باقی همه بی‌حاصلی و بیخبری بود. اذن دخول جناب دکتر محمد الله بیات را در دور همی امشبمان ارج می نهیم و سپاسگزار مرحمت ایشان هستیم. با امید این که با استفاده از راهنمون‌های ارزشمند ایشان بتوانیم سنجیده تر و اصولی تر در جهت رشد و ارتقای سطح آگاهی مردم در رابطه با تغذیه در دوران بارداری قدم برداریم. اکنون پرسشی اگر هست نوبت سخن با شماست. بفرمایید خانم عزیزه. سلام علیکم و خسته نباشین استاد محترم. تشکر، به نهایت سپاس از معلومات مفید و ارزشمندتان در قبال صحت مادران و فرزندانشان. سوالات به نهایت زیاد است، منتها یک مسئله بسیار مهمه میخواستم همراه شما شریک بسازم. او ایست که با وجود که در افغانستان فعلا کورسای و اینستیتوت ها و زیاد مثلا فعال است، فعلا در افغانستان قابله ها تربیه میشن، بخش نرسینگ قابله ها، منتها مرگ میر مادرها هنوز هم رو به افزایش است. این بسیار متاثر کننده است. دلیل از این چیست؟ لطف کنین راجع به این موضوع معلومات ارائه فرمایید. بله، متاسفانه واقعا هم چنینه. یک موضوعی که در لابلای حرفایم هم صحبت کردم بحث از است که سطح آگاهی جامعه تا زمانی که بالا نره ما هیچ کار نمیتونیم. درسته متخصصین هم زیاد بشن، قابله ها هم زیاد بشن، اون تا زمانی که جوامع ما خود مردم ما سوادش بالا نره، سطح تحصیلاتش بالا نره، متاسفانه به اون چیز مفیده که ما باید برسیم نمیرسیم. نه تنها در بخش سه امروزه متاسفانه فعلا در افغانستان گامی ظاهر خوبه که قرار داریم که خیلی چیزا رو میگن خوبن، منتها متاسفانه اگر واقعیت ببینیم عدم آگاهی، عدم علم دوچار خیلی از مشکلات کرده و این روز به روز بیشتر میشه. متاسفانه حداقل در چند سال گذشته بیشتر خانم ها با سواد شده بودن، به اینترنت آگاهی داشتن، بیشتر موضوعات میرفتن خودشان میخواندن. مثلا من یک دکترم، خیلی از خانمایی که در این دوره قبلی به علم و دانش و آگاهی دست پیدا کرده بودن، وقت پیش ما مراجعه میکردن هر مریضی که داشتن حتما قبل از اون میرفتن و جستجو میکردن، یک معلومات دریافت میکردن و این خیلی هم خوبه. در جامعه دیگه همین است، وقتی که یک مریض پیش دکتر مراجعه میکنه خودش تا جایی که میتونه معلومات کسب میکنه. این سوال شما برمیگرده به میز که عدم آگاهی، عدم دانش که نتونه یک خانم دوباره خودش تا زمانی که نتونه معلومات کسب کنه، تا زمانی که مشکل خود به صورت حساسی نفهمه، هیچ زمان او رو نمیتونیم توسط مراکز به او تاکید بشیم. در یک قسمت
بحث دیگه هم گفتم وقت خانومه که سواد نداشته باشه، اطلاعات کافی از مریضی نداشته باشه و چندین مرکز صحیح هم باشه مراجعه کنه، هر چی برش معلومات بدین کافی بدین، او نمیتونه همون اطلاعات شما رو درست هضم کنه، درست از او مفیدیت بگیره و به خانه به هر مکانی که رفت از او بتونه استفاده کنه. بیشتر به این برمیگرده. و یکی هم بحثی که امروزه درسته، بحث اینستیتوت ها از قابل ها رشد روز به روز افزایش می‌یافته. متاسفانه سطح سیستم صحی ما هنوز هم مشکل داره. میتوانند در قسمت بخش قابلگی که در اینستیتوت ها میخوانند یک بخش تغذیه است، این باید بیشتر رشد بدن. امروزه قابله ها اگر زیاد شدن متاسفانه سیستم مشاوره دهی در اونها خیلی ضعیفه که نمیتونن در کل بیشتر قسمت های صحی که امروزه در این استودیو درسشون بخش مشاوره از اونها خیلی ضعیفه. امروزه میتونن اونها یک کار عمده و خیلی اساسی که بکنن نیست که مشوره های صحی به صورت درست و استاندارد بدن. حداقل میتونن که جامعه از این حالتی که قرار داریم که این طرف بدتر شدن میشه از این جلوگیری بشه. تشکر استاد محترم. خیلی سپاس جناب استاد و خانم زهرا امرخیل. شما بفرمایید پرسش خود را مطرح بکنین و همچنان بگین که از کدام دانشکده هستین. سلام و درود خدمت دکتر صاحب و اعضای گروه. خودم محصل دانشکده روانشناسی سمستر 2 هستم و از استاد گرامی سوال دارم که مثلا روزه‌داری در دوران بارداری استثبات داره یا نه؟ تشکر. روزه‌داری هم در دوران بارداری نظر به وضعیت خود مادر باردار برمیگرده که در چه وضعیت. مثلا اگر مادر لاغر بوده که کاهش وزن شدید داشته، نه خیر اصلا استطباب نداره. منتها مادرانی که در حالت نرمال قرار دارن یعنی حاملگیشان طبیعی است، هیچ مشکل ندارن، هیچ کمبود ویتامینی ندارن، ضعف بدنی ندارن، اونا میتوانن بگیرن. بله، منتها خانم‌های بارداری که دچار مشکلات کمبود انرژی، دچار بعضی از امراض هستن، برای از اونا اصلا روزه توصیه نمیشه. این برمیگرده به اون وضعیت خود مادر باردار که در چه حالت قرار داره. سپاسگزار استاد گرامی. امیدوارم که خانم زهرا امرخیل و پاسخشان رسیده باشند. و استاد عادله زمانی دست خود را بلند کردن. از استاد محترم خواهش میکنیم که صحبت خود را مطرح بکنند. تشکر از شما گرداننده محترم. اجازه بدین سلام داشته باشیم به ریاست محترم دانشگاه، ریاست محترم دانشکده قابلگی، سرپرستی دانشکده قابلگی دکتر صقریار، همچنین اساتید عزیزم و مهمان عزیزم و مؤثر. من معمولا در هر جمعی که شرکت میکنم در همین بحث‌های علمی و همیشه خصوصا چه در علوم انسانی چه در علوم طبی همیشه یک نقطه اشتراکی با رشته خود سعی میکنم پیدا کنم و فکر میکنم. یکی از مهمترین عوامل عقب ماندگی ذهنی در کودکان مصرف صلب هست و اگر اشتباه نکنم خود صلب باعث ایجاد عقب ماندگی در طفل میشه وقتی که مادر باردار هست و این صلب هم معمولا قلع و صلب بیشتر در ماهی وجود داره و ماهی هم یکی از موادی هست که در افغانستان خیلی استفاده میشه. نمیدونم استاد عزیز در این باره صحبت کردم یا نه. من خواستم که نظر اونا رو در این مورد داشته باشم که مثلا ما شنیدم که نیاز هست خانم ها در دوران بارداری اصلا از ماهی استفاده نکنن با توجه به اینکه امکان داره یک درصد صلب در ماهی باشه و امکان ایجاد عقب ماندگی ذهنی در کودک ایجاد میکنه. خواستم در این قسمت نظر شما رو داشته باشم استاد عزیز که واقعیت داره از نظر علمی میشه بر اتکا کرد، چقدر باید احتیاط بکنم و چقدر میشه که در این قسمت دقیق باشم. بازم تشکر از شما. بله، این موضوع من داخل یک سلایدم بوده که اشاره کردم که از ماهی اصلا زیاد استفاده نکنن و حداقلش گفتن میتونن که هفته 2 بار استفاده کنن. نظر به چیزی شما گفتین و نظر به بعضی از ویتامین هایی که مضره که نه ماهی داره و میتونه ضررای به خود خانم باردار ایجاد کنه، نباید زیاد استفاده شه. فقط گفتن حداقل میتونن در هفته 2 بار استفاده کنن، بیشتر از او توصیه نشده اصلا. تشکر از شما. یک نفر دیرتر ببینم شما جون شدم.
باز هم ممنون از شما. تشکر. سپاس استاد گرامی همچنان از شما و خانم مریم حیدری. شما بفرمایید صحبت بکنین، همچنان اشاره بکنین که از کدام دانشکده هستین. سلام و احترام خدمت دکتر صاحبا، مدیر صاحبا، معاون صاحبا و محصلان عزیز. ما مریم حیدری هستم، سمستر اول دانشکده قابلگی عالی. و صحبت های دکتر صاحب شنیدم، گفتن که خانم باردار میتونه که میوه خشک مصرف کنه. من از بعضی خانمای باردار شنیده بودم که میگفتن اگه میوه خشک مصرف کنن و یا زعفران باعث سقط جنین میشه. و همچنین شنیده بودم میگفتن که وقتی که طفل خود به دنیا میارن، هر میوه‌ای که هر غذایی که مثلا میخورن هر طعمی داشته باشه رو شیر هم تاثیر میذاره، رو مزه شیر. مثلا اگه غذای تند بخورن شیر مادر هم تند مزه میشه، اگر غذای ترش بخورن یا شیر مادر همون مزه رو به خود میخواستم بدونم که اینا واقعیت داره یا خیر. بله، یک موضوع خوب شما اشاره کردین. من فراموش کردم بگم که در یک قسمت گفته بودیم مواد غذایی غیر مجاز که از اون جمله مواد بود که کافئین داشت و یکی از اون جمله میتونه زعفران باشه. البته زعفران هم در کل نیست که منع کرده باشن کلا، چون نظر به مواد غذایی موادی که در خود زعفران موجوده باعث میشه که تقلصات بیشتر کنه، یعنی باعث سقط بشه، سقط همین جنین باشه، چون هم تقلصات غیمی اینا بیشتر میکنه. به اون خاطر اصلا توصیه نمیشه. پس بحث مواد غذایی در گروهی قرار داره که اصلا نباید استفاده بشه و این هم نیست که در مقدار کم گاهن اگه بخوره حتما کدام مشکل ایجاد میشه در خانم. نخیر، اون تا بیشتر خانم هایی که مستعد به سقط جنین هستن برای از اونها اصلا نباید استفاده باشه از زعفران. و بحث مواد غذایی خشک، میوه های خشک، اینا هم به مقداری که نیاز است و به مقدار کم هیچ مشکل نداره در هر خانم باردار. منتها در بعضی خانم‌های بارداره که مشکلاتشون بیشتره، نظر به توصیه دکتر میتونن بیشتر استفاده کنن. و بحث از این که موضوع خود مزه بودن شیر نظر به مواد غذایی که خورده ربط داره، نه، چنین چیزی از نگاه علمی هیچ صحت نداره. این از بیشتر از حرف‌های قدیمی و گذشته هست که ما نمیده. منتها هیچ نقشی به قسمت خود مزه شیر، مواد غذایی که میخوره، در این از نگاه علمی چنین چیزی نیسته. منتها گاهی وقتا بله، شاید بعضی مواد غذایی هستن که میتونن اگر به صورت خیلی زیاد بیش از اندازه خورده بشه میتونه که مشکلات یا بعضی تغییرات بعد از اینکه خانم باردار ولادتم کرد در او ایجاد بشه و نمودار بشه. بله سپاسگزار استاد گرامی. دکتر صاحب میخواستم بدانم که این میوه خشک آیا در طول همون 9 ماه حاملگی مجاز است یا بخورن یا نه فقط مخصوص چند ماهی هسته؟ نه، در طول همون دوران حاملگی هم میتونن بخورن. مهم بحث اندازهش خوردنه که چی قدر بخورن. مثلا ما شما در ایدا رسم داریم میوه خشک خیلی زیاده، خیلی ها بیش از اندازه. مثلا خانم باردار اگه باردار هست در همون دوران عید مثلا یا نظر به اون موقعیتی که داره میوه خشک خیلی زیاده بشه، نباید زیاد استفاده کنه، چون یک بحث دیگه میوه خشک بر علاوه که از این که خود انرژی زیاده دارن، کسایی که مشکلات جهاز هضمی دارن اونا رو بیشتر اذیت میکنه. اگر به صورت اندازه مقدار کم همیشه استفاده کنن نخیر هیچ مشکل نداره. در طول همین دوران 9 ماه هم اگه استفاده کنن مشکل نداره، به جز از مواردی که اگر دچار کدام مریضی یا مشکلی است نظر به توصیه دکتر من همیشه او باز فرق داره. منتها خانمی که به صورت نرمال باروریش به صورت نرمال و طبیعی است به مقدار کم از اوایل بارداری تا آخر ختم بارداری استفاده کنه هیچ مشکلی نداره. سپاسگزاریم استاد گرامی. از دانشجویان عزیز هم تقاضا داریم به علت مدیریت زمان از مظهر استاد گرامی بیشتر از یک پرسش را البته نپرسن و فعلا هم نوبت میتیم به خانم نفیسه وکیلی از دانشکده قابلگی عالی. بفرمایید. سلام و درود خدمت همگی و همچنان خدمت استاد محترم. تشکر از معلومات شما که امشب بر ما ارائه کردین، واقعا خیلی معلومات مفید بود.
خب سوال من اینجاست که در یک قسمت استاد محترم گفتن که قبل از بارداری باید وزن ما را هم یعنی بررسی کنیم یا متوجهش باشیم. پس قبل از بارداری که ما میخوایم مراقبت های دیگه داشته باشیم، وزن ما چقدر باید باشه؟ آیا فرد چاق باشه، لاغر باشه، یا یک کدام وزن خاص داره؟ اگر جواب بدین ممنون میشم. بله، امی بحث بی ام آی که گفتم یا بادی ماس ایندکس، این یک مشخصه معروفه به خاطر جهت نرمال بودن خود وزن بدن. این خود بی ام آی یک محدوده طبیعی که داره بین 18.5 تا 25 که مقدار خود بی ام آی چی رقم مشخص کنیم که عبارت از خود وزن نظر به کیلوگرم تقسیم مربع قد به سانتی متر. این یک فرمول داره، میتونین از اینترنت از هر جای سرچ کنین، بعد خودتان بگیرین وزن و قدتان داخل همون فرمول کنین، نتیجه که به دست میاد، عددی که به دست میاد معلوم میکنه که در چه حده. در هر مرکز صحی هر خانومی که میره قبل از بارداری یا در سایر بخش های یک مرکز صحی وقت یک کسی برای چکاپ میره، از این طریق بی ام آی محدوده وزن بر نسبت به خود کتله بدنی از او تعیین میکنن. این میتونن تعیین کنن که در محدوده نرمال یعنی 18.5 تا به 25 اگه بود محدوده نرمال، یعنی او در وزن تقریبا ایدئال قرار داره. منتها اگر از 18.5 بی ام آیش پایین تر بود او لاغره و از 25 هم اگر بالا بوده او خانم چاقه. بسیار تشکر استاد گرامی. نوبت میتیم به خانم تمنا ولیزاده. همچنان یادآوری بکنین که از کدام دانشکده هستین و دانشجویان عزیز خواهشاً شما دقت داشته باشین زمانی که صحبتتان تمام میشه گزینه ریزد هند را حتما غیر فعال بسازین. تشکر. سلام و عرض ادب. تمنا ولیزاده هستم، مربوط دانشکده ژورنالیسم. دکتر صاحب، چرا در زمان بارداری لکه های صورت به وجود میاد که باعث تشویش مادران میشود؟ پروسه خود حاملگی یک پروسه خیلی مغلق و پیچیده. یکی از تغییراتی که در خانم که وقت باردار میشه همین تغییرات لکه است. البته تغییرات لکه هم عوامل مختلف داره. میتونه تغییرات هورمونی که در خانم ایجاد شده از اثر از او باشه، کمبود خود ویتامین ها از میتونه یک از علتش باشه، به خصوص کمبود آهن یا خود کمخونی یکی از علت. خلاصه عوامل مختلف در این قسمت لکه ها نقش داره و خود همین چکاپ که قبل از بارداری میکنم همین یک راه خوبی هسته که بتونیم جلوگیری کنیم از این لکه ها. منتها میتونه در هر خانم حامله لکه های ایجاد بشه که اینا عوامل مختلف داره. بیشتر بزرگترین عواملش همون بحث تغییرات هورمونی است یا بحث کمبود خود بعضی ویتامین ها. بسیار تشکر جناب استاد گرامی. امیدوارم که خانم ولیزاده به پاسخ خودشان رسیده باشند و تا جایی که به نظر میرسه گزینه ریزد هند از جانب رئیس صاحب محترم همچنان فعال شده. جناب رئیس صاحب شما میتونین صحبت بکنین. بفرمایید، مایک در اختیار شما است. سلام و خسته نباشید خدمت شما جناب مدیر صاحب بزرگوار، همچنان استاد ارجمند. بسیار زیاد ممنون و سپاسگزارشان از حوصله‌مندیشان از اینکه ارائه میکنن این سمینار. همچنان تشکر از میزبانی گرم دانشکده محترم قابلگی و همین گونه است بخش نشرات ما که میزبان از این سمینار و وبینار هستند و همچنان تشکر و سپاسگزار از دانشجویان ما که حضور دارن. ما در اول معذرت میخوایم به خاطر از اینکه من در طول راه هستم، کمی هم نفسگیر. اگر از ماورای من کدام صدای چیزی و گوشتان ما صدا کنه اذیتتان نکنه. استاد بزرگوار، کیف کردم من صحبت های شما رو شنیدم. من فکر میکردم که مقابله تنها دکترای خانم میباشن، اما نام خدای معلوماتی را که شما دادین کاملا یک معلوماتی بسیار زیاد جامع و خوب است. در پالی از یک خانم‌ها باید معلومات بفهمند، آقایان هم باید بفهمند که یک خانم باردار چی نیاز به چی داره و باید چی گونه مراقبت شود و این موارد باید بفهمند. متاسفانه در جامعه افغانستان یا بنا به اینکه شرم دانسته میشه و یا هم بنا به اینکه
یک تابو ساختن. هیچ آقایی را ما ندیدیم که از مواردی که شما ذکر کردین باید بفهمه. در غیر از این باید بفهمه، به خاطر از اینکه این مراقبت از خانم حق شوهر هم هست، خصوصا تغذیه مادر و موارد دیگه که با چگونه مراقبت شد. خب من بیشتر تبصره نمیکنم، چون سوال میکنم من کارهای دیگر هم هستن صحبت می داشته باشم. من 3 تا سوال دارم جناب استاد بزرگوار و این گونه مطرح می سازم و سوالای من هم با توجه به مو جامعه افغانستان است. در دنیای دیگر که شما میبینید خانم یک وقتی که حمل میگیره باردار میشه تحت مراقبت دکترای فامیلی میگن یا برش میگن یا دکتر محل میباشه که او کلینیک حتما موارد خونش و فشارش و امراضی را که خانم داره قبلا پیش از کلینیک یا دکتر فامیلی ثبت میباشه و خانم هم بنا به مو تقسیم اوقات که مد نظرش است یا ما یک بار 2 بار باید میره به خاطر از اینکه چکاپ کنه و اونجا برای پیش دکتر معالج خودش. نبود شرایط همی در افغانستان چی معضله را بین مادرها خلق کرده؟ از یک طرف خب درست است که مرگ میر مادران است و موضوع دیگه. آیا دیگه هم اثر داشته است بدون از داره یا نداره خانمی که همیگونه تحت مراقبت نمی باشه؟ مورد دومی که ما بسیاری از خانم و بچه اطراف هستیم، میره یک روز دیگه هم مطرح ساختم. من که خورد بودم خانمای محل ما را میدیدم که باردار میشدن، باز ما گل سرسوی یک چیز را میگیم، از او گل سرسوی استفاده میکردن. استفاده بیرویه یا استفاده گل سرسوی به خاطر خوردن یا ترشوی از او چقدر میتونه برای خانم زیان داشته باشه. متاسفانه این معضله هنوز هم در اطرافای افغانستان حل نشده. خانم‌های هستن که استفاده میکنن، البته بدون شک نیاز به کلسیم و بعضی موارد دیگه خانم‌ها می داشته باشن، اما این از عدم آگاهی هست و یا هم از ایست که اونا بنا به تجاربشان استوار هستن. بحث آخری رو و سوال آخری و این گونه مطرح می‌سازم که وقفه بین ولادت‌ها چقدر روی صحت مادر و روی صحت طفل اثرگذار میشه. چون بحثا جالب است، سوال کده زیاد به یاد من. بحث آخری این گونه میخوایم بپرسم که سوی شکل و یا هم مقبول و بیزی بودن و اینا چقدر روی خصوصا کشورهای جهان سومی که مادر به شکل درستش تغذیه نمیشه چقدر نقش داره در جامعه افغانستان که متاسفانه نمیتونه که مادرها این موارد بگیره. ممنون، سپاسگزارتون. تشکر. من در سلام دارم خدمت رئیس. خوشحالم که رئیس من در جمع قرار گرفتن. چون وقت کم است میرم سر جواباتشان. یکی سوال اولشون این بوده که نبود دکتر فامیلی. متاسفانه به افغانستان دکتر فامیلی که چی، متاسفانه در خیلی جا دکتر متخصص نیست که خانم ها برن مراجعه کنن. واقعا یک معضل خیلی بزرگه. امروزه در دیگه کشورها هر به حساب طبابت اگر اشتباه نکنم که هر 6 نفر فکر کنم باید یک دکتر فامیلی داشته باشن. ما جامعه افغانستان خو از این چیزا خیلی پسیم و بدون دکتر حتی به یک منطقه شاید در مناطق از افغانستان باشه که یک دکتر موجود نه، چی برسه که به هر 6 نفر نفوس افغانستان یک دکتر فامیلی داشته باشیم. و اگر حتی در هر نقطه از افغانستان خصوصا در نقاط دوردست دکترهای متخصص می بودن، در یک کتله های بزرگ در یک ولسوالی چندین دکتر متخصص می بودن، مشکلات امروزه خیلی کم می شد. متاسفانه نبود دکترها یکی از یا خود بحث کادر تخصصی طبی یکی از مشکلات بزرگ در جامعه ماست که امروزه دچار مشکلات خیلی زیاد شده. این مشکلات میتونه به مادر باشه، به خانواده باشه. اکثر خانم هایی که من خود من چند سال در بخش طبابت که کار کردم که مراجعه میکنن که ولادت کردن، چندین طفل دارن، مادر کلا از نگاه فیزیولوژیک از نگاه بدنی از تمام قسمت ها دچار مشکله.
به خاطر چی؟ به خاطر که از اون اوایل که باردار شده، با ازدواج کرده، با مشکلات بوده، بعدش که باردار شده هیچ نه قبل از بارداری پیش دکتر مراجعه کرده، نه در جریان حاملگی هم تا زمانی که خیلی فشار آورده تا او از حال نرفته، وضعیتش بد نشده، او را همو خانوادهش پیش دکتر نمیبرن. فعلا هم متاسفانه همیت هستک. ما خیلی وقتا خانم های رو میبینیم در یک وضعیت خیلی بد میارن. همین هفته پیش من یک مثال بزنم، یک خانم رو آوردن، یک مریضی به نام پرکلمسیا است، یک وضعیت خیلی حاده که طرف اکلمسیا میره که او هم صحت مادر و هم جنین بعد تهدید میکنه. همو یک هفته قبلش پیش چندین دکتر متخصص مراجعه کرده بود، برای از او گفته بودن که یک حالت وضعیت خیلی وخیمه، باید این مریض به شفاخانه بستر شه. متاسفانه نشده بود. او مریض هم داخل شهر بود، نه که اطراف ولسه که مراکز صحی هم خیلی زیاد بودک، مراجعه نکرده بودک. وقتی او را آوردن خیلی به وضعیت یک بد قرار داشتن. فامیلش هم همشان کسایی بودن که ماشاءالله زبان و سر و صداشون زمین و عالم گرفته بودن. هیچی باهاشون گفته نمیشد. من اونجا برای یکشون گفتم به جای سر و صدا وقت دکترم به شما توصیه کرده، میگه دکتر به ما گفته بود وضعیت از وخیمه، باید دیر به یک جای بستر میکردیم. ما گفتیم بچه مادرم گفت کی گفته کی نیاز نیست، کی خوب میشه، هیچ مشکل نداره. متاسفانه فهم و درک و آگاهی صحیح نیست و کمبود خود متخصص. اما مادر اگر مثلا در همین مرکز شهر نمی بوده حتما داید می شده و نبود دکتران یا متخصصان صحیح واقعا یک مشکل بزرگیه. انشالله روز جامعه ما بشه که حداقل در تمام نقاط افغانستان متخصصین باشن. اگر در این درجه برسیم که هر کس یک دکتر فامیلی باشه، خود نور علی نور میشه. سوال دومتون که بحث گلسرشوی، این جمله خرافات متاسفانه در افغانستان هنوزم در خیلی از جوامع اطراف از این چیزا خیلی استفاده میکنن. گلیسرشوی استفاده میکنن، دیگه حنا استفاده میکنن یا بعضی موادهای دیگر که من خیلی در این قسمت معلومات ندارم، متاسفانه زیاد استفاده میکنن که اینا میگن مفیده و مثلا چنین میشه و چیکار میشه. یا خصوصا خانم وقتی که باردار میشه دچار خیلی از مشکلات زیاده برش میشه که بعضی اتفاقات میتونه فیزیولوژیک باشه، مثل سوال پیشتر که پرسان کردن بحث تغییرات پوستی و اینا که میتونه گاهی وقتا در بعض خانم ایجاد بشه، یا بعض خود ترک های پوستی در بعض قسمت های بدنش ایجاد بشه. اینا از موادهای غیر استاندارد غیر صحیح استفاده میکنن، گاهی وقتا میتونن که مشکلات خیلی زیاد و عظیم در خانم باردار و حتی باعث سقط طفلش بشن. و سوال دیگه شون بحث وقفه در بین ولادت‌ها خیلی یک موضوع مهمی است. متاسفانه خود وقتی یک خانومی که حمل ختم میشه، یعنی طفل از تولد میشه، او حداقل نظر به مو استانداردها، نظر به مو تجربه‌ای که صورت گرفته، گفتن در مدت حداقل 3 سال بعد وقفه باشه. چرا 3 سال؟ به خاطری که وقتی خانم باردار شد و بعد از حملش به ختم رسید و طفل تولد شد، 3 سال زمانه که دوباره بدن همون خانم بتونه به صورت هورمال یا نرمال فیزیولوژیک دوباره احیا بشه، یعنی درست بشه و بعد از آماده یک حمل دیگر باشه. خود وقفه اگر بین ولادت‌ها کمتر باشه، هم خود حیات مادر تهدید میکنه، میتونه مشکلات بیشتر به خانم ایجاد بشه و هم طفلی که بعداً در آینده میخواد تولد بشه با مو وقفه کمی هسته، او هم طفل سالم نیست که طفل سالم وقت زمان نباشه بار دوش جامعه هم میشه، خیلی مشکلات به جامعه هم ایجاد میکنه و او مادر هم روز به روز نمیتونه رسیدگی کنه به طفل هایی که داره و طفلی که نو تولد شده. و یکی هم بحث مهمه که در قسمت وقفه بین ولادت ها هسته، بحث همون شیردهی است که باید شیردهی تمام نوزادان یا طفلایی که تولد میشن باید همون 2 سال حتما تکمیل بشه. زمانی که خانم وقفه بین ولادت ها درست نداشته باشن، یعنی 1 سال داشته باشه، طفل قبلی از او که در جریان شیر خوردن مادر قرار داره، او همون شیر کافی نمیگیره و او رشد از او بخوای نخوای با مشکلات دچار میشه. سوال دیگه شما بحث سوی اشکال بوده. سوی اشکال یکی از موضوعات عمده و جهان امروزی است که متاسفانه عوامل مختلف در هیزی داخله. در بیشتری از کشورها سوی اشکال امروزه زیاد شده که عوامل مختلف داره. میتونه بحث عواملش محیطی باشه، بحث تغذیه نقش داره. بعضی سوی اشکال که
امروزه مشخص شده که علتهایش چیست. منتها بیشتر عواملی که دخیل هستند همین بحث مواد غذایی، بحث عوامل محیطی، فقر اجتماعی، بحث امراض سیستمیک مدرن که امروزه هستند. این از جمله عوامل و بعضی عوامل دیگر هم میتونه در قسمت سوی شکل نقش داشته باشه که سوی اشکال هم روز به روز متاسفانه بیشتر شده و خصوصا در جوامع ما خیلی وقتا نظر به این که یک مادر نمیره و درست به صورت مرتب به مراکز صحی مراجعه نمیکنه و معاینات انجام نمیده، از سوی اشکال هیچ خبر نداره. و یک دیگه هم گاهی وقتا خودم به شفاخانه خیلی وقتا دیدم مریضان با سوی اشکال به وجود میاد، او مادران یا مو خانواده از او یک نوع پرستش میکنن، میگن این طفل ما معجزه شده، مثلا چنین شده، چه کار شده، چون معلومات کافی ندارن. هر طفلی هم که یک سوی اشکال داشته باشه احتمال خیلی زیاده که او چندین سوی اشکال داشته باشه. به همین اساس خیلی یک موضوع مهمه که جلوگیری از سوی اشکال هم کار ساده ای نیست. امروزه در خیلی از کشورهای مدرن هم به مشکل برخوردن. منتها عواملی که در قسمت سوی اشکال نقش داره امروزه تقریبا واضح هسته. او عوامل باید یکیش هم که این بحث تغذیه در دوران بارداری است، خیلی مهمه که باید بیشتر مردم از این اطلاعات معلومات کافی داشته باشن. استاد بزرگوار بسیار زیاد تشکر. من یک سوال دیگه هم آماده است، من میکنم نمیفهم که وقت دیگه اشتراکی نمیگیرم، اما بسیار مهم از میفهم سوال بسیاری هم هست. بحث دیگه جناب استاد بزرگوار بسیار زیاد تشکر از توضیحاتتان. بحث ازدواج های فامیلی است. شما میفهمید که افغانستان از جمله کشورهایی است که تقریبا 30% و بالای تا 50% ازدواج‌های فامیلی است و ازدواج‌های فامیلی هم بگونی است که شما از لحاظ علمی هم تا جایی که ما میفهمیم که باید خونا با هم چیز است که با هم سر نخوره و اینا. و ما از زبان بسیاری هم شنیدیم میگه که نه اونقدر نقش نداره. ما دیدیم بچه کاکا با دختر کاکا عروسی کرده، بچه ماما با دختر عمو عروسی کرده، از 100% کنام تاش اگه شوه یا نشوه. این 100% کنام تاش یا نشوه بحث امروز که خونهایشان ممکن است با هم سر نخورده باشه یا هم خونا سر میخوره. اما با هم امکان از این وجود داره که مثلا سوی شکل و یا هم معیوب به دنیا آمدن طفل است. من یکی از دوستانم میشناسم، متاسفانه که از دوستای من است 2 تا طفلشان همیگونه شد، بالاخره بیرون از افغانستان رفتن و یا به کشورهای غربی زندگی میکنن. مشوره دکتر برش شد که دیگه طفل به دنیا نیاد، چون ازدواج فامیلی بود. پیرا میشه که آگاهی دهی هم شد و خصوصا اینجا در ویبینار ما شما اکثرا دخترای جوان هستن که این را باید بفهمن و خصوصا به عنوان یک مسئله طب که زیر بازی یا فریب چونین موضوعات نخورن که هم به سرنوشت طفل بازی شاید شود و هم به سرنوشت خودشان. بسیار زیاد تشکر و در آخر از شما خواهش میکنم جناب دکتر صاحب که اگر لطف کنین به پروگرام بخش زنده هم یک بار مهمان شوین و این موضوعات به کسانی که علاقه‌مند هستند بیرون از دانشگاه هستند با اونا هم شریک بسازیم. ممنون می‌شم. بسیار زیاد تشکر. من سوالات خود گرفتم. تشکر رئیس. سوال آخری تانم بحث ازدواج های فامیلی بوده. اینا بله خیلی یک نقطه مهمه است و نقش داره و بحث از این هم نیست که تمام تمام ازدواج های فامیلی که میشن حتما طفلی که از اینا تولد میشه دچار سویشگاه. منتها همین که بحث ارزیابی قبل از بارداری هست موضوع خیلی مهمه که هست که متاسفانه در جامعه ما نیست. خصوصا یک بخش ژنتیکی است در بیشتر کشورها دارن فعلا، چون این مشکلات خونی و نقص ژنتیکی از باعث ازدواج های فامیلی زیاد شده. در دیگر کشورها بخش ژنتیکی مخصوص هست که هر دختر و پسر که میخوان ازدواج کنن به اونجا مراجعه میکنن و بعد از آزمایشاتی که انجام میدن اونجا معلوم میشه و تشخیص داده میشه که آیا اینا میتونن ازدواج کنن، طفلی که به وجود میآید دچار مشکل هست یا نه. و بعضی خانوادهایی که سوی اشکال در اونا زیاد هست از اثر ازدواج های فامیلی، اونا باید حتما خیلی دقت کنن وقتی که
در یک خانواده ثابت شده احتمالش خیلی بالا میره، ریسکش خیلی زیاده. منتها در همه ازدواج های فامیلی نمیتونیم بگیم، منتها همین بحثه که خانواده که ریسکش بالاست نظر به اون گروپ بخونی، نظر به اون وضعیت خانوادگی خود ژن ها و اینا فرق میکنه، این خیلی مهمه و بهترین راهکار همیست فعلا خصوصا همین عزیزانی که در وبینار قرار دارن اکثرا تحصیل کرده هستن و معلوماتشان خوب است، در این قسمت میتونن به دیگه اشخاصی که در اطرافیانشان قرار داره بهشان حتما توصیه کنن قبل از اینکه ازدواج میکنن، خصوصا نسل جوان امروزی. کار خیلی ساده هم نیست، پیچیده هم تا جایی که امکان هست امروزه در شهرهای بزرگ افغانستان تا حد امکان مراکز هست میتونن برن به اینجا مراجعه کنن و بحث آزمایشاتی که قبل از ازدواج یا قبل از بارداری هست و مشخصه همونا رو انجام بدن، میتونه خیلی از عواقب بعدی که بعد از ازدواج برشان دچار بشه کمک کننده است. متاسفانه افغانستان امروزه یک کشوریم که است که بیشتر طفل‌هایی که با سوی اشکال تولد میشن هیچ مرکز صحیح هم ما نداریم. دیگه کشورهای اروپایی، کشورهای خارجی خوشبختانه اونا همین مراکز دارن، حداقل میتونن همون طفلشان اگه معیوب است به اون مرکز ببرن و خدمات که مورد نیاز هست و به صورت رایگان حتی برشان انجام میدن. منتها متاسفانه به افغانستان نیست که همین ازدواج های فامیلی که یکی از اسباب از این اشکالات سبب میشه که همون زندگی کلا برشان کام تلخ بشه و زندگی برای همون پدر مادر کلا سخت بشه. بسیار تشکر جناب استاد گرامی. و از خانم رقیه امیری تقاضا میکنیم که اسم دانشکده خود را بگیرند و همچنان سوال خود را مطرح بسازند. سلام علیکم خدمت شما همه حضار گرامی. رقیه امیری هستم، نماینده سمستر دوم فقه و قانون 15 شرایط. سوال ما بود از استاد محترم که ما خود مدت 7 ماه میشه که ازدواج کردیم و در حال حاضر شاغل هم هستم. ما ساعت 8 صبح تا 8 شب، 8 و نیم شب، 9 شب بعضا کار میکنیم و هم سر پا هزه کلا استاده می باشیم. و من میخواستم این رو بپرسم که من ماه بعد دیگه تصمیم دارم که اقدام به بارداری بکنم و یک سلسله مشکلات و مریضی های فشارهای روحی اینا هم داشتم. آیا این فشارهایی که در زندگی داریم روی بارداری تاثیر میکنه یا نه؟ یا من منتظر باشم که مثلا از کار خود ترک بکنم یا این مشکلات حل شود تصمیم بگیرم، یا کدام مشکل ندارم میتونم همزمان تمامش پیش ببرم؟ ممنون، سپاسگزار از همتون. سوال خوبی کردن. بحث مشکلات روحی روانی یا افزایش بحث استرس های کاری یا مشکلات زندگی چیزایی هست که هر خانم تا حد و حدود داره. منتها مهم است که سیستم فیزیولوژی بدن تا چقدر نرماله. بهترین راهکار همیست که هر وقت میخواین هم بگیرین قبل از برین پیش یک دکتر مراجعه کنین، به یک مرکز صحی، به یک دکتر متخصص بخش نسای ولادی یا زنان اگه مراجعه کنین، مواردی که نیازه، آزمایشاتی که نیاز است اونا رو همگی قبل از انجام بدین، این خیلی خوب میشه. چون بحث استرس و این چیزا رو نمیشه که ما بگم اینا رو آدم بشینه بحث فشارهای کاری و اینا شاید کم بشه، چون بعضی کسان نظر به مشاغلی که دارن شاید هیچ وقت نتونن اینا بهشون کم بشه، شاید تا محدوده بتونن کمتر کنن، منتها همیشه نه. منتها بحث مهم بحث خود سیستم فیزیولوژی بدنه که چقدر نرمال هست یا نیست. چون گاهی وقتا یک خانم میتونه که از نگاه ظاهر هیچ مشکلی نداشته باشه، ما بگیم کلا سالمه، حتی از نگاه روحی روانی اینا هیچ مشکلی نداشته باشه، منتها وقتی خون خود آزمایش میکنه، وقتی دیگه آزمایشات انجام میده میبینه خیلی مشکلات جدی بوده. به همین اساس بهترین راهکار برای شما همیست که قبل از اینکه میخواین باردار بشین آزمایشاتی که نیاز هست به یک دکتر مراجعه کنین، اونا رو براتون میده، بعد از اون میتونین که حمل بگیرین. و البته یک موضوع دیگه هم بگم، امروز متاسفانه بیشتر کسایی که به طرف خود آزمایشات نمیرن یا پیش دکتر، مثلا بحث مشکلات اقتصادی هم هست، اگه باید قبول کنیم، و یکی هم بعض آزمایشاتی که قبل از بارداری هست، این هم هزینه‌اش هنگفته. مثلا خیلی مهم است بحث فولیک اسید B12، سطح اندازه خود کلسیم خون که این چیزای خیلی مهم است. اینا خود هزینه لابراتواری از اولا در هر لابراتوار موجود نیست و دوما اگر موجود هم هزینهش بالاست. منتها برای صحت و سلامتی هر مادر مهمه که باید
اینا چک کنه، چون اگه اینا چک نکنه، اگه دچار از این مشکلات بوده، اگه درست در سطح ظاهری شخص کاملا نرمال باشه، فعالیت خوب بکنه، هیچ مشکل نداره. منتها اگه اینا پایین باشه، سطح ویتامین ها، مینرال های بدنش پایین باشه یا دچار بعضی از امراض دیگه باشه، حتما در طول جریان بارداری به مشکل برمیخوره. پس بهترین چیزی که به شما به صورت خلاصه میتونم بگم، بهترین کار همیشه هر وقت میخواین حمل بگیرین، 1 ماه 2 ماه چند ماه پیشتر به دکتر مراجعه کنین، آزمایشاتی که از انجام بدین، بعد از او تصمیم بگیرین. دکتر توصیه هایی که داره برتان میکنه، چون کمبود خود بعضی ویتامین ها یا مشکلات این نیست که حاملگی شروع شده که شما بخواین اقدام کنین اونا رو هم به طرف بهبود چون حاملگی یک زمان است، وقت خانم دوران حاملگی شروع شده، خیلی از امراضی که داره مشکله که ما او رو تداوی کنیم. خیلی از دواهایی که ما در یک شخص دیگه داده میتونیم در خانم‌های باردار داده نمیتونن. دکترها یک چی اصطلاحی دارن، میگن وقتی خانم باردار پیش ما میاد دست و پای ما به دوا دادن بسته است. واقعا هم همین است. خیلی از دوا داده نمیتونه. پس بهتره که قبل از بارداری همه چکاپ بشه، یک خانم به صورت نرمال تا جایی که میتونه وضعیت فیزیولوژیک بدنش به طرح نرمال باشه، بعد اقدام به بارداری کنه. با معذرت استاد محترم، باز هم ببخشید که وقت ما هستگیم گرفته میشه. من وزنم هم 43 کیلو هست و ای که شما در لابلای صحبتایتان گفتین که یک مادر باردار باید روزانه چند ساعت حداقل استراحت داشته باشه و من میخواستم همین رو بگویم که مثال کار ما که هست از صبح تا شب اصلا تایم استراحت و اینا نداریم و ای که سر پا هم هست و من میخوایم که در دوران بارداری هم حداقل 4-5 ماه اول کار خودم ادامه بدم دیگه. به اساس مشکلات میخواستم همین را ازتون بشنوم. ممنون. گاهی وزن هم مشکل داره یا خیر؟ وزن نظر به قد تعیین میشه. همون بحث بیماری که گفتم نظر به قد تعیین میشه که در چه محدوده قرار دارن. و یکی هم بحث از که شما ایستادن بخوای نخوای، اگر نظر به وضعیت فیزیولوژیک شما میشه، منتها ای که کارتون به صورت ایستاده است، بخوای نخوای دچار مشکلات شما میشین. باید یا شغل خود تغییر بدن یا سطح مقدار کاری خود، تایم کاری خود کم کنین. نظر به توصیه دکتر خیلی مهمه که سطح بدنی شما در چه حالت قرار داره، چون گفتم یک بحث خود ورزش و کارهایی که میکنه خانم در قسمت خود موضوع اصلی وبینارم همونجا یک بار ذکر کردم که خانم هایی که باردار طبیعی دارن، یعنی هیچ مشکل ندارن، بارداریش هم در سطح طبیعی قرار داره، میتونن فعالیت های فیزیکی روزمره خود انجام بدن. منتها ای که چه فعالیت فیزیکی دارن، البته این هم خیلی مهمه. مثلا خانومی هست میخواد بارداری بگیره، به یک فابریکه یک جای کار میکنه، 12 ساعت در طول روز کار میکنه، کارش هم خیلی ثقیله. این خانم دیگه خیلی مشکله. وقتی که بارداری میخواد باردار بشه حتما باید کم کنه. از شما هم چون کارتان هم شاید مدت زمانش بیشتره و هم کار ثقیل بحث ایستادن و هم نظر به این حالتی که گفتن احتمال زیاد داره که بحث کلسیم و بعض موادهای بدنتان کم باشه، این خودتان وقت باردار بشین به می وضعیت نمیتونین که کار کنین، چون وقت باردار شدن بخواین نخواین با می وضعیتتان خیلی چندان خوب به می حالت نمیمونه، روز به روز ضعف بدنیتون بیشتر میشه. و اون اساس اگر نظر به می شغلی که دارین، اگه میخواین باردار بشین، البته نظر به توصیه دکتر که مراجعه کنین، نظر به آزمایشات و چیزایی که نیاز است تصمیم میگیره. منتها به می شرایط مشکله برای شما که بتونین یک بارداری خوب و طبیعی داشته باشین. خیلی سپاسگزار هستیم از شما استاد گرامی و دانشجویانی که همراهی کردند تا این دم. و به عنوان آخرین مورد از خانم صدیقه صادقی از دانشکده طب معالجوی سوالشان را می داشته باشیم و بعد از او این بخش را به پایان می رسانیم. خانم صادقی بفرمایید. حضور ندارم. خانم آتنا بیات میشه که صحبت بکنن. سلام، شب بخیر. خوب هستین؟ سلام شب بخیر. تشکر از اینکه وقت خود برای ما میگذاریم و تشکر از معلومات مفیدی که برای ما دادیم دکتر صاحب. میخواستم بپرسم که گفتین خانومی که دوای ضد تشنج استفاده میکنه باید مقدار ویتامین یا مواد مغذی که میگیره زیادتر باشه. این درباره مواد دواهای ضد افسردگی هم استدباب داره یا نه؟
صدق میکنه یا نه؟ میخواستم بپرسم. تشکر. بله، دواهای ضد افسردگی هم که داده میشه بعضش در ترکیبش بعض دواهای خواب آور یا دواهای آرام بخش دارن که ترکیب از این دواهایی هست که باعث کاهش خود سطح فولیک اسید یا موادهای مفیده دیگر میشه که نظر به مو دارویی که استفاده میکنه حتما دوز از او باید بلند برده بشه و خانمایی که مشکلات عصبی داشتن قبل از بارداری یا چه در دوران بارداری، اونا باید هم دوایی که نظر به توصیه دکتر بخش مربوطه نساء و ولادی داده میشه، هم دواهایی که دکتر بخش عصبی میتن، اونا همش با هم باید در جریان قرار بگیرن، چون در خانمایی که باردار هستن هم بیشتر دواهای افسردگی مضاد استبداده، یعنی نباید داده بشه و اگر هم داده بشه بعضی دواست که مضرات از او کمتره، یعنی خطرات کمتره داره، از او دواها باید استفاده بشه. بسیار تشکر میکنم از همراهی دانشجویان گرامی و همچنان حوصله‌مندی استاد گرامی و به علت نبود وقت کافی ناگزیر هستیم که بخش اخذ سوالات را همینجا به پایان برسانیم، اما دوستانی که سوالات مهمی دارند در این مورد میتونن که سوالات خودشان را با مدیر امور محصلان دانشکده های خودشان شریک بسازند. پس از اینکه از جانب استاد پاسخ دریافت کردن دوباره همراهشان به اشتراک گذاشته خواهد شد و فعلا رشته سخن را واگذار میکنیم به همکار بسیار عزیز ما خانم مینه رازی. ډیره زیاته مننه کوم. نړۍ مننه کوم له محترم دکتور محمد الله بیات زموږ د ننني پروګرام میلمه چې خپل بارزښته وخت موږ ته وقف کړ او ډیرې د یو مهم او بارزښته موضوع په هکله موږ ته نن سیمینار وړاندې کړ. د زړه له کومې نه ورڅخه مننه کوم او مننه کوم د خپلې ګرانې همکارې څخه او تاسو ټولو محترمو حضارو څخه چې تر دې دمه مو له موږ سره ملتیا وکړه. د پروګرام وروستۍ برخې ته رارسېدلي یو او په دې برخې کې د قابلګي پوهنځي سرپرست محترمه پوهنمل دکتور نظیفه فقیریار صاحب ته بلنه ورکوم چې زموږ نننی پروګرام په خپلو ویناو سره جمع بندي کړي او د پای ټکی کېږدي زموږ ننني پروګرام ته. پوهنمل صاحب مایک ستاسو اختیار کې دی. تشکر بسیار زیاد و ما هم سلام و عرض ادب دارم خدمت دکتر صاحب بیات رئیس محترم دانشگاه آنلاین زن جناب سالنگی صاحب و تمام حاضرین در این ویبینار. ما ابتدا میخواهیم به نمایندگی از دانشکده قابلگی از استاد محترم دکتر صاحب بیات به خاطر انتخاب عنوان مناسبشان و اهمیت این موضوع در سلامت مادر و کودک و ویژه در شرایط خاصی که زنای افغان قرار دارند به اصطلاح معلومات بسیار کم است برشان صمیمانه تشکر کنم. ما زنها باید بفهمیم که مادر شدن یک وظیفه نیست بلکه یک مسئولیت است، یک مسئولیت بزرگ، یک مسئولیت ارزشمند، یک مسئولیت شگرف و تصمیم گرفتن به بارداری خودش آغاز یک مسیر است که یک مادر در او نقش کلیدی را در رشد فرزند خود ایفا میکنه. بنان مادر باید با وقتی که انتخاب میکنه این مسئولیت بزرگ را برای به دنیا آوردن و پرورش کودک باید بفهمه که یک مسئولیت کلان را به عهده گرفته. اما قسمی که دکتر صاحب ارائه کردن باید در این مسیر تغذیه مناسب صورت بگیره، باید مادر نقش حیاتی را خودش در رشد و توسعه جسمی و روانی فرزند خود داره و آگاهی از تغذیه هم در دوران بارداری نه تنها برای سلامت مادر و جنین ضروری است بلکه میتونه که تاثیرات مثبت را برای سلامت جامعه داشته باشه. کودکایی که با تغذیه سالم اینا تولد میشن، اینا تنها در کودکی و نوجوانی سالم نیستن بلکه داینده هم ما یا را به عنوان بزرگسالان سالم و فعال در جامعه خود داشتیم و اینا نقش ایفا میکنن. پس بیاییم که به این مسئولیت بزرگ احترام بانیم و با انتخاب مواد سالم غذایی آینده درخشان به خود ما، به فرزندای ما، به جامعه ما بسازیم و به توصیه‌ای که دکتر صاحب کردن توصیه بسیار عالیشان عملی کنیم. و ما همچنان تشکر ویژه دارم از مسئولایی که امروز در این ویبینار اشتراک کردن. حضور شما در این ویبینار نه تنها به ما استادا انگیزه میده بلکه این نشان دهنده عزم و اراده شماست در پیگیری تحصیلات و ارتقای آگاهیتان. من متوجه شدم که بیش از 1000 محصل در این ویبینار اشتراک کرده بودن و از این بابت واقعا خوشحال هستم
مسئولای عزیز شما باید به یاد داشته باشین که هر کدام از این وبینارهایی که دایر میشه از طرف دانشگاه آنلاین زن، اینا یک فرصت است برای گسترش افقهای فکری شما و آشنایی شما با موضوعات جدید و همچنان هر کدام شما یک سفیر از آگاهی و دانش هستین. بیشتر دکتر سبم گفتن از اینکه همه زنها دسترسی ندارن به این معلومات، شما میتونین که تمامی آموخته هایتان به اشتراک کنین و زنجیره یادگیری و پیشرفت ایجاد کنین شما در بین زنها. شما میتونین که نشان بدین که چگونه آگاهی و دانش میتونه زندگی ها را تغییر بده، چطور میتونه از این فرصت ها میتونیم ما برای بهبود شرایط خود و دیگرها استفاده کنیم. من هم به آینده شما اعتقاد دارم و امیدوار هستم که بتانیم جامعه آگاهتر و قویتر داشته باشیم و بار دیگه از حضور پرشور شما سپاسگزار هستم و منتظر دیدار شما هستم در وبینارهای بعدی و میخوایم بگوییم که ما با اهداف بزرگتر دست خواهد یافتیم با اشتراکی که شما دارین، با علاقه‌مندی که شما نشان میدین. و در آخر میخوایم که از همکارای تکنیکی ما به خاطر پخش زنده این برنامه تشکری کنم. خوشبختانه این ویدیو در چینل یوتیوب دانشگاه هم نشر میشه، دانشگاه آنلاین زن اگر اشتباه نکنم، و او کسایی که نتونستن ببینن میتونین که شما دانشجوی عزیز شما میتونین که اونا رو با همراهشان شریک کنین تا آینده هر وقت که بخواین و این معلومات مفیدی که دکتر صاحب دادن بر ما به این دسترسی داشته باشن و از او استفاده کنن. تشکر از همه شما. جهان سپاس از شما